خب دوستان عزیز، با سلام به شما و با این امید که اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. امروز 25 ماه سپتامبر سال 2019 میلادی است و برابر است با 3 مهر ماه 1398. ماه مهر یعنی چی؟ آغاز مدارس. آغاز مدارس یعنی چی؟ یعنی پیام‌های چپ و راست از آقایان عقب افتاده، رهبران جنبش‌های قلابی که اصلا هیچ وجودی ندارن، هیچ حرکتی ازشون دیده نمیشه و هر کدوم برای خودشون 1-2 دقیقه صحبت میکنن و فکر میکنن که چقدر قدم بزرگی برداشتن. خیلی ممنون. آقای اکبری میگه آقا دلم هوا تو کرده بود، ما هم دلمون هوای شما رو به اصطلاح کرده بود و میستون میکنیم. میستون میکنیم یعنی چی بگم به آلمانی به ایرانی؟ در هر صورت موضوع این که ما با وجود که روز جمعه بود، کی بود؟ قول دادیم روز شنبه بود، قول دادیم از این هفته طبق معمول برنامه خواهیم داشت. دور از جونتون یک کمی کسل شدیم، این بیمار و کسالت و اینها، و دیدیم هی هر روز بدتر میشه دیگه. دیروز بالاخره زنگ زدیم دکتر، گفت که آها این پاییز فصل آلرژیه. گفتیم اه، شما که قبلا میگفتید بهار فصل آلرژیه. گفت اون هلوه، اون گذشت، حالا هم بهار فصل آلرژیه هم پاییز، چون پاییز الفا در میان و این الفا حقیقتا از اون گلها و از اون چیزا بدترن. گفتیم خب پس بی خود نیست، هم ملت میرن علف میکشن، ما باید علف بکشیم که علف نتونه آزارمون بده. بمانه دیدیم یک کم حال اون بهتر شد، گفتیم بیام سراغ شماها. از طرفی قرار هست ساعت 3 بعد از ظهر با آقای فرزاد نیساری باشیم و بپرسیم آقا شماها دارین چه کار میکنین، این جنبش ها کجاست، چه خبره. آقای روحانی یه بار دیگه آمد نیویورک، الان جوری شده تقریبا دیگه این رئیس جمهور فرانسه التماس نکرده که آقا بیاین همدیگه رو ببینین، ولی بذارید یه وبسایتی اینجا هست بهتون نشون بدم که اون برای اون شاخشونه میکشه، اونم برای اون، یعنی این دوتا ترامپ و روحانی. و اتفاقا دیروز صحبتهای ترامپ رو که گوش دادم گفتم خب این طبق معمول میاد یه سری مزخرف میگه، بعدش هم اونا میان مزخرف میگن، بعدش هم مجاهدین وای میسن بیرون یکم جیغوید میکنن، بعد دوباره میره هر کس سراغ کار خودش. آلمانی هم میشه میس، بله I missed you too، یعنی منم دلم هوای شما دوستان رو کرده بود. میگه که world leaders، این وردی که غلط نوشته، عجب آقا، این وردی که نوشته یعنی رهبران کلمات حروف، ورد ال داره، اینقدر این روزا دیگه توی نوشته ها اشتباه هست. البته این رادیو فری یوروپ، دوستان رادیو فردا هستن، ورد لیدر نمیدونم والا، اینا رو با مای چند هزار دلار از ایران استخدام میکنن میارن توی این رادیو تلویزیون ها. یه احمقیش کرخر مال من و تو داشت در تمجید فرح دیبا، این زنکه معتاد سیگاری، میگفت که نمیدونم مولکول ها اینجوری به وجود آمدن، کامپیوتر ها اینجوری به وجود آمدن، ولی همه خوبی ها جمع شد تو به وجود آمدی. این فرح عقب افتاده هم این زنکه دیوانه است، کسی که در 20 سالگی بره بشه زن یه مرد 40 ساله ای، بعدم این همه گند بزنه هم به ایران و هم به کاخ و هم به نمیدونم پادشاهی و اینها، حالا همینجوری عمرش هم نمیدونم طولانی. در صورت این آقای خوشنودی فرستاده ما رو اذیت میکنه، سر کار میزن. بله این ورد لیدر رو اینها غلط نوشتن، ورد WORRLD داره، این ورد که می‌نویسی یعنی حروف کلمات. بله آقای افراخته سلام عزیزم، عزیزم سلام، کجایی؟ عکس لختی تو دیدم با 90 گرفته بودی. میگه که روشن فکران ایرانی
و مثلا اپوزیسیون های ایرانی چنان حرف میزنن که گویا برای ترامپ و خامنه ای و پوتین و چین و ناتو و اسلام و واتیکان و همه چیز و همه جا و همه کس راه حل دارن و جواب همه سوال های دنیا را دارن، در صورتی که اگر دستگیر و زندانی نشده و یا اعدام و سربنیست نشده باشن، آواره و راننده تاکسی و مزدور این و اون قدرت شدن. من چی میگم؟ من میگم همه این حرفا حرفای مفت هستن تا بوده و هست. قدرت و سرمایه خردمندان، مدیران واقعی جوامع در همه زمانها و جاها جوامع را مدیریت کرده و میکنن. هرچه این مدیریت بیشتر به انسان و انسانیت و طبیعت و محیط زیست احترام گذاشته، جوامع به عقب در جا و یا به جلو رفتن. به همین سادگی من متوجه نمیشم عزیزم، شما میگی که این مدیران هرچه به انسان و انسانیت و طبیعت و محیط زیست احترام گذاشته، جوامع به عقب میرن. متوجه نمیشم. در صورت راجع به محیط زیست و اینها میدونید که یک دختر 16 ساله‌ای روز اول در اون قسمت به اصطلاح یونایتد نیشن صحبت کرد با شور و هیجان و به این سران کشورها گفت شماها خجالت بکشید، شماها با چه پررویی نسل من و نسل‌های آینده رو به خطر میندازید برای پول. من خودم حقیقتش با اینکه بچه‌ها رو درگیر این مسائل کنیم موافق نیستم، ولی مثلا دوستمون سعید از کالیفرنیا نوشته بود نه خب این بچه های امروزن، جوان های فردا هستن. ببین عزیز من، کسی که 16 سالشه میاد توی یونایتد نیشن صحبت میکنه، این حداقل 3-4 سال این وروبر فعالیت کرده. بعدم اگه اشتباه نکنم همون خانمیه که با قایق اومده اینجا، گفته من نمیخوام هیچ سوختی مصرف بشه، هواپیما بده، ماشین بده، این بده، اون بده. آقا خب همه اینا رو اگه بگیرن باید برگردیم بریم تو غار زندگی کنیم، بشینیم تا یه گرازی بیاد رد بشه، ما هم ناخونامون بلند باشه، بدو این با سنگ و ناخون اینو بگیریم بخوریم. تازه همون موقع 30 سال زندگی میکردن، وقتی که هوا سالم بوده، آب سالم بوده و فلان. نه، عمر بشر با همه این مکافاتهایی که خودش برای خودش درست کرده، هر روز اون میانگین سن در کشورها، حتی کشورهای جهان سوم اینا، داره میره بالا. شما نگاه کنید فامیلای خودمون، مثلا میگه پدر بزرگ من 50 سالش بود مرد، عمون نمیدونم اینقدر بود، ولی حالا یکی یکی دارن سنناشون زیاد میشه. در این نظر منه، شما ممکن نظرتون با من فرق کنه و هیچ مهم نیست. من یه چیزی رو که دیدم، دوستان میگن ما به نظرات دیگران احترام میذاریم، به قول آمریکایی‌ها not necessarily، من به نظرات آیسیس و مجاهدین و گروه های حزب اللهی و نمیدونم اینا هیچ احترامی نمیذارم، ولی خب اونا نظرشونه، میتونن برن فعالیت کنن، اونا میتونن 3 روز عمر خودشونو تلف کنن، پولای باد آورده و پولای گرفت شده از عمو صدام رو ببرن توی نیویورک مهمونی بدن. این مرده که لیبرمن، اصلا من وقت دیدمش نشناختمش، من با این عکس گرفته بودم چند سال پیش، این 2-3 بارم این نماینده چیز بوده، میخواسته رئیس جمهور بشه، همون اولا انداختنش بیرون، 2-3 بارم حزب عوض کرده، از حزب دموکرات رفته ریپابلیک، از ریپابلیک برگشته ایندیپندنت یا مستقل و هیچ پخی نشده. اینم از این ماجرا. میگه که شاید روشن‌تر باشد، مجاهد آمد، فدایی آمد، شریعتی آمد، بازرگان آمد، بنی صدر آمد، خمینی آمد، اوباما آمد، مکرون آمد، گرتا آمد، دختر آبی رفت، اوباما رفت، بازرگان رفت، گرتا هم میره، آب از آب تکون نخورد و نخواهد رفت، نخواهد خورد، یا خردمندان دست از مزدوری برای قدرت و سرمایه برداشته و از علم و عقل و واقعیت گرایی در راه احترام به انسان و انسانیت و طبیعت و محیط زیست قدم میزنن، راه دیگری وجود نداره. خب ممنونم، امیدواریم یه روزی اینجوری بشه که شما میگی. خب ببینیم نظر شما دوستان درباره صحبت‌های ترامپ چیه. ترامپ اینجا خودش، آمریکایی‌ها میگن توی آب داغه،
این ماجرای قورباغه و میندازن توی آب داغ و اینها رو میدونید دیگه، اونجا دیگه قورباغه رو میپزن، نمیدونم اون یکی دیگه لابستر رو میپزن، زنده زنده بیچاره رو برمیدارن از توی اون آکواریوم میذارن برای شما تو مایتوه، گرم میشه، قرمز میشه و میخوریم و چه حظی هم میکنیم. و اما ترامپ باز مثل همیشه آمد و گفت ایران اینجور و اونجور و اونها، بعد دوربین رو هم میبرد روی نماینده ایران، دوربین رو هم میبرد روی نماینده عربستان سعودی، و حالا ببینیم که ایران چه کار میکنه. ظریف داشت توی یکی از این راهروا میرفت، صداش زدن آقای ظریف با ترامپ یا ترامپ ادمینستریشن دیدار میکنید، بلند فریاد زد نه. روحانی هم که گفت شما اول تمام سانکشن ها یا این محدودیت ها و تحریم ها رو بردارید، بعد ما میایم میشینیم صحبت میکنیم، اگه شما میخوان اون قرارداد برجام رو بهتر کنید خب میتونیم صحبت کنیم. ظریف یه مصاحبه انجام داد، توی مصاحبه حرف قشنگی زد، گفت ببینید مثل این میمونه که شما یه خونه ای یه جا میخری پولشو میدی، و یه نفر دیگه میاد میگه نه آقا این خونه این قیمت که به شما دادن کم بوده، و معامله رو به هم میزنه. خب این که اگه اینجوری پیش بره سنگ رو سنگ وای نمیسه در معاملات، در قراردادها باید یه جایی بشه اطمینان کرد. به این مردک شالاتان نمیشه اطمینان کرد، خودشون 6-7 بچه هم ورداشته برده اونجا، هر کدوم از این بچه هم یا دوست پسرش آورده یا دوست دخترش آورده، احمقا رفتن نشستن جایی که دزیگنیت، جایی که به اصطلاح برای آدم های هندیکپ، برای معلولین گذاشتن، که اگه طرف با صندلی چرخدار میاد اونجا پهن‌تره، نزدیک‌تره. اینا رفتن نشستن اون وقت برای مسخرش کردن، نوشتن که بله اینا منتالی هندیکپ هستن، یعنی اینا معلول های ذهنی و فکری هستن. و اما درباره این دختر آبی، آقای مجید جان ما یه برنامه داشتیم شما برید نگاه کنید عزیز من، طرف پدرش آمده میگه این دختر من مشکل روانی داشته، خواهرش آمده میگه این خواهر من مشکل روانی داشته، اون وقت آقای سید مجتبی واحدی که خودش یکی از پایه‌های این رژیم هست چون دستیار و کمک آقای کروبی بوده، اینجا در آمریکا تازگی ها یه شغلی هم واز کرده از این مغازه های UPS و اینها، در آمریکا نشسته و میگه که من فکر کنم باباش سوزندتش، باباش کشتتش. آخه خجالت داره، شما دختر داری، من میدونم خانوادت رو میبینم، خجالت داری یه همچین چیزی رو بگید بدون دلیل بدون مدرک. بعدم آمدند و تحریم کردن نرین بازی نرین فلان، آقا رفتن عکسارم ببینیم، اون روز دیدم آقای زرابی با صدای بلند فریاد میزنه که آقا چه کار کنیم وقتی ما میگیم نریم اینا میرن. آقای زرابی این بغلت نگاه کن نوشته لایف، الان 9 نفر تازه یکیش هم پرید، 8 نفر نگاه من میکنه، تا 3 روز دیگه به زور میشه 300-400 نفر. آقا اینایی هم که نگاه میکنن مثل خودت مثل من بیکارن توی آمریکا یا وسط کار کردن. الان ما گذاشتیم این ساعت که اونی که اوبر میرونه، اونی که نمیدونم راننده است خستشه میخواد بیاد یه سیگار بکشه یه چای بخوره، ما هم نگاه کنه بره. اینا که مگه ندیدی آقای ابهری مسخرتون کرد گفت من حتما بازی رو نمیرم نگاه کنم، بعد نوشت آقا من کالیفرنیا هستم، آقا اینا آلمانن، اینا سوئدن، اونی که تو ایرانه یا طرف طرفدار فوتباله که اصلا برش مهم نیست شاه اونجا باشه اسم این تیم تاج باشه یا خمینی اونجا باشه و خامنه‌ای باشه اسم این تیم استقلال باشه، میره فوتبالش نگاه میکن، بعدش هم میاد بیرون. آقا زمان شاه تو خیابون امجدیه، اون خیابونی که یعنی فکر کنم خیابون کریم خان زن بود، سینما دایموند کجا بود، از وقتی این ملت فرزندان کوروش بازی مسابقه های فوتبال تموم میشد میریختن تو خیابون،
زنها و دختران نمیمدن بیرون. آخه چقدر بی‌انصافی، چرا به خودتون دروغ میگی؟ اگر اینجوری نبود که چه ملتی هستیم که یه شبه یه در شب 21 بهمن یک کلیدی رو زدن ما همه احمق شدیم؟ بابا نبود. 57 سال شاه و پدرش اون کارهایی رو که باید انجام میدادن در جهت پیشبرد فرهنگ مردم انجام ندادن. حالا 4 تام دانشگاه ساخته باشن، 30 تام پل ساخته باشن، آخه دانشگاهی که از توش الاغ بیاد بیرون چه فایده داره؟ بهتر بود کاش نمی ساختن، کاش طرف میرفت کار میکرد. 4 تام کارخونه قلابی ساختن، نمیدونم اون حلبی میداد قطی آهن مال چی پیکان درست میکرد انجینش و اینا، اون چیای کهنه مال هیلمن بود که مونده بود و دیگه اونجا خودشون مصرف نمیکردن. دلمون خوش بود صنعت ماشین سازی داریم. اینا هم که اومدن بدتر از بدتر، بدتر از بد، چون بدتر از بدتر غلط. خب دیروز آقای دکتر محمد سهیمی، ما خیلی به ایشون امیدوار بودیم، آمده یه مقاله نوشته نقل تحریم های ترامپ. دقت کنید راجع به تحریم های اخیر ترامپ. من آمدم ببین اسم ترامپ توش بوده و اسم تحریم ایران. من میگم آقای دکتر سهیمی گرامی، در اینکه ترامپ شالاتان و یک آدم احمق و فاسد بیش نیست ما حرفی نداریم، اقلا تو این قسمت با هم وجه مشترک داریم. ولی مگه همین آخوندان نگفتن جنگ نعمت است، تحریم نعمت است؟ خب 8 سال جنگ کشیدیم چی شد؟ حالا تحریم شده، مگه نگفتن تحریم که میاد ما خودکفا میشیم، چی شد؟ بعد آقای سهیمی، حالا دیگه ماشاءالله فارسیش هم خوب شده، آقای سربی هر سخن جایی یا هر نکته مکانی دارد، من درباره تحریم ملت ایران صحبت میکنم. میگم آقا میدونم، آخونده نمیدونه، آخونده داره دروغ میگه. بعد یه سری دیگه احمق اومدن، یکیش نشته آقای سربی مثل این که ترمز بریدی. گفتم اقلا کر قمم دارم جلو میرم، حالا اگه ترمزم بریدم به دیوار میزنم، تو احمق که دو پایی زدی رو ترمز سال 1358 تو قرن 20 وایسادی. عجب ملتی هستیم واقعا. خب میگه نمیخوام از روحانی دفاع کنم ولی خیلی زیبا و عاقلانه صحبت کرد. بله این خانم دختر خانم سوئدی، خانم تندازی میگه این دختر سوئدی چندی پیش در اتحادیه اروپا صحبت کرده بود که نمایندگان نالایق این اتحادیه مفتخر راحت طلب بهش اعتراض کردن. به هر صورت بهتر از جوانان غرق در مواد مخدر و ترور است. تا امروز بهتره. شما برید نگاه کنید تمام اینا، اگه نه بیشتر این افرادی که در جوانی هنرمند شدن، در جوانی فعال سیاسی بودن، در جوانی نمیدونم 1 سال 3 تا کلاس و 2 تا کلاس رو میخوندن و میرفتن، موقع 30-40 سالگی اصلا زندگیشون دگرگون میشه، عوض میشن، بعضی هاشون حتی مجرم میشن. امیدواریم این خانم نشه. این دختر خانم 16 سالشه، اینقدر عصبانیت بابت حالا 50 سال دیگه کره زمین چی میشه و اینها، من باشم من این کارو برای پسر دخترم انجام نمیدم، نمیذارم اینا برن تو این فعال. شما دیدید میرید تظاهرات، طرف بچهشو آورده نشونده اینجا، یه پلاکارد داده دستش، یعنی این از بچهش به عنوان نگه دارنده، به عنوان دوتا چوب استفاده کرد. والا این بچه نمیدونه ترامپ کیه، نمیدونه اوباما کیه، نمیدونه ریپابلیک کیه، نمیدونه دموکرات کیه، نمیدونه ایندیپندنت کیه. این باباه، اینا معمولا از اینا یعنی که حالا یا زنه سر کاره یا طلاق گرفتن، امروز نوبت نگهداری بچه هست، بعد میاد اینجا. یعنی شما آقای آریانپور یه چیز خیلی قشنگی برای این دوستان زرتشتی نوشته بود، نوشته بود آقا دین رو شما انتخاب نمی کنید،
دین بستگی داره تو کدوم کوچه، تو کدوم خیابون، تو کدوم کشور، تو کدوم فامیل دنیا بیای شما میشه دینت این. اون وقت دوستان زرتشتی، حالا من دنبال یه ویدیو میگردم شاید پیداش کنم، آقا زرتشتی توی مراسم موبدان و نمیدونم فلان اینا با افتخار میگه میدونید که ما عروس دادیم به امام حسین، مثل که دختر یزدگرد سوم بوده، نمیدونم از این مزخرفات تاریخ. چرا میگم مزخرفات تاریخ؟ برای که اینا اول حقیقت نداره. اگه حقیقت هم داشته باشه سوات، خب که چی؟ حالا این اومده حمله کرده، اون احمق برای که خانوادهش مسئول باشه، آدم ترسو به جایی که بیاد شمشیر بکشه اینا رو بکشه، گفته خب این دختره رو بگیریم شب برو خوش باش. خب بله، درباره صحبت خوب اینا، آقای اکبری اینا 40 سال بهتون گفتم، گفتن که آقای شیطون اومده بود آمریکا این کنگره، بهش گفتن اینجا چی کار میکنی؟ گفت من 2 روز در هفته میام اینجا که به اینا شیطنت یاد بدم. گفتن همین 2 روز فقط کار میکنی؟ گفت نه، 2 روزم میرم UK، میرم United Kingdom به اونام شیطنت یاد میدم. گفتن خب چه خوب، شما 4 روز در هفته کار میکنی؟ گفت نه آقا، 3 روز میرم قم در هفته از اونا شیطنت یاد میگیرم. آقا این آخوندا از روزی که میرن اسمی نیستن، این نعلینشو در میاره میذاره دم در، میری میشینه توی این حجره، حالا کارایی که میکنن با هم دیگه ما کاری نداریم، ولی میشینن میزنن تو سر هم، یعنی کلکل میکنن با هم، مناظره میکنن. مثلا یکیش نقش بازی میکنه، اون میگه خدا وجود نداره، اون بهش ثابت میکنه خدا که وجود داره هیچی، انقدر این خدا احمق بوده 124 هزار تا پیغمبر فرستاده. اون وقت خود کره خراشون میگن دنیا 6000 سال، شما 124 هزار رو تقسیم بر 6000 سال کن ببین میشه چند. 124 تقسیم بر 6000، سالی این همه هزار پیغمبر خدا فرستاده. وقت تازه همه اینا در مقابل شیطان، خب آقا این شیطان باید خدا باشه، این شیطانی که هیچ کدوم از اینا حریفش نشدن، همه اینا رو یا سر بریده یا اعدام کرده یا به چوب آویزون کرده و صلیب آویزون کرده و اینها، شیطان باید بیاد خدایی کنه. در حقیقت بی خود نیه عده شیطان پرستن، واقعا اون قدرتی که اون داره به نظر میرسه. خب ببینیم که امروز برای شما چی گذاشتیم اینجا. سازمان ملل جنرال اسمبلی سالیانه، نشست سالیانه و مزخرفات ترامپ و ترامپ شارلاتان و دیگر دیکتاتورها از جمله حسن روحانی. و اما آقای ماز جبرانی برنامه‌ای دارن در شهرهای مختلف. امروز دیدم اگر توی آریزونا هستید اونجا یک ایمیلی رو فرستادن که اگر روی اون ایمیل کلیک کنید بین 5 دلار تا 20 دلار بلیط ها رو میتونید ارزون تر بخرید. بعضی وقتا هنرمندا این کارا رو انجام میدن که هم تشکر کرده باشن از هوادارانشون، هم خب به اصطلاح بیشتر مشتری بیاد. این یکی دیگه یه برنامه هست که روی فیسبوک هم گذاشتیم، آقای اندی خواننده و آقای مکس امینی کمدین یه برنامه دارن 26 اکتبر. اجازه بدید من این برنامه رو به شما نشون بدم، ما هم یه نفسی تازه کنیم، جرعه چای کمرنگ بنوشیم. و بله آقای خوشنودی میگه ریپلای تو اکبر، باریکلا این یاد گرفته برای اون بس. کاکو دقیقا داری دفاع میکنی، چون صحبت از فلسطین و سوریه و یمن مثل همیشه اینها انگار نماینده ایران نیستن. خب میدونی که آقای خوشنودی، آقای روحانی آمد گفت ما میخواییم بگیم آقا اینا چی کار میکنن تو خلیج فارس، از اینجا برید بیرون، ما یه برنامه داریم، یه طرحی داریم، اینجا خودمون کنترل میکنیم و ببینیم چه خواهد شد. یعنی ایشون با برنامه اومده و اینکه اینها نماینده نیستن خداییش حالا بدمون نیاد، ولی مگه ما افتخار نمیکنیم کوروش رفت بابل فلان کرد؟ خب آقا اینا هم دارن همین کارو میکنن تو یمن
میگه ایران هست، تو سوریه ایران هست، عراق که دیگه 100% مال ایران شده. توریست به جایی که از شیراز و آبادان بیاد، از عراق میاد اینجا، از اینجا میرن عراق. 20 میلیون میرن نمیدونم کربلا، از اونجا هم چند میلیون میان اینجا و الی آخر. خب اون وقت اینا چی بگن؟ آقا شما خودت فکر کن قرار سخنرانی آقای روحانی رو شما براش بنویسی، بنویس به فارسی، من اینجا میخونم، بعد ببین اگه اینو بگه خب چی میشه. آقا این آقای روحانی نماینده یک سیستمیه به نام ولایت فقیه. دیدم بنده خدا این آقای هوشنگ امیر احمدی رو این دوتا جوان بیکار بردن توی برنامه و این مش بزن اون لگد میزنیم اینها. البته این حریفه، این خوشش میاد این کارا رو انجام بده و بهش میگفتن شما که میری اسمی نیستی برای رئیس جمهور شدن، یعنی ولایت فقیه رو قبول داری. میگفت شما دوتا برید بخونید ببینید من ولایت فقیه رو قبول دارم یا نه، و به همین دلیل هست که اونا منو رد میکنن. منظورم آقای احمدیه، هاوشنگ امیر احمدی. اینم از این. خب دوستان عکس ها رو بهتون نشون بدم یا بریم اول اندی و مکس رو ببینیم؟ ای آگهی خیلی قشنگی درست کردن، یک دقیقه هم نیست. بذارید ببینم چقدر، یکم صبر کنید. کامپیوتر ما هم مثل ما صداش گرفته. Streamline World and Parish Entertainment proudly present شنبه 26 اکتبر. ببخشید دوستان یک لحظه، بذارید من اینو کوچولوش کنم و بیارمش از اول و به شما نشون بدیم که این دوستان کجا برنامه دارن. روی فیسبوکشون، روی وبسایتشون، یا با این شماره تلفنی که الان اینجاست. ببینید 949، ببخشید اگه این ماوس ما تلیک تلیک میکنه، منظورم این صدا است. بله، میگه که سوربی شما در مورد این دختر بچه اروپایی کاملا در اشتباهی. مهم نیست که چه گفت و به وسایل حاشیه فکر نکن، فکر این را بکن که این پروپاگاندا برای حفظ محیط زیست هست و توجه دنیا را جلب میکنه، همین کافی است. نیست عزیز من. و چقدر شما با قدرت میگی من کاملا در اشتباهم. ای کاش فکر کنی 1% شما کاملا در اشتباهی. خدا میدونه پشت سر همین حرکت این دختر خانمم چه کسایی هستن. اولا شما به من بگو ایشون از سوئد را افتاده با یه قایق، این همونه دیگه نیست، با یه قایق اومده اینجا. خب بیا من پول قایق میدم پسر شما که ماشاءالله تو کارهای کامپیوتر و این بازی و گیم و این هم وارده، ایشون یک قایقی را بندازه از اینجا بره اروپا. آقا 10 باید این ور اون ور وسائل نمیدونم کشتی بزرگتر، هواپیما، هلیکوپتر، مواظب این خانم باشه که داره میاد. یادتونه چند سال پیشم یه خانم مسنی، به این سادگی نیست. همین اتفاقا اینا همین کارا رو میکنن. پروپاگاندا، کلمه قشنگی شما گفتید، این پروپاگاندا ها رو را میندازن که توجه رو جلب کنن، بعدم 5 دلار شما بده 10 دلار اون بده، از سازمان های دیگه پول بگیرن، دوباره رفت که رفت. اگه این پروپاگاندا کار میکرد در 20 سال 30 سال 50 سال گذشته با این همه وسایل ارتباطی، چرا ما امروز یک احمقی رو داریم که میخواد دوباره بره صنعت زغال رو برگردونه تو آمریکا؟ چرا ما یه احمقی رو داریم در کاخ سفید که میگه اگه شرکت های نفتی دارن میکنن نفت لیک میکنه مهم نیست، اصلا قرار نیست گزارش بدیم؟ چرا ما یه احمقی رو داریم که میگه این کارخونه ها به اصطلاح فضولاتشون اینها رو بریزن تو رودخونه ها مهم نیست؟ بعد میگه که ببین کشوری مثل هند و چین دارن از ما بیشتر کثیف میکنن. نمیگه چون اونا کثیف میکنن اقلا ما تمیز نگه داریم که بالانس بشه. در صورت در این مورد اگه خواستی صحبت کنین پیام بذارید، من پیامتون رو پخش میکنم. چون همین جوری که گفتم دوست عزیز، این نظر منه. دوستان نظر دوستمون آقای سعید
گرامی از کانادا، کالیفرنیا، اینه که این دختر بچه اروپایی داره قدمای مثبت و بزرگی برمی‌داره. بعد شماها فکر این رو بکنید که این پروپاگاندا یا این تبلیغات برای حفظ محیط زیست هست و توجه دنیا را جلب می‌کنه. همین کافیه، درست مثل بازی فوتبال دختران آمریکا و تایلند با نتیجه 13 گل، کاری که کرد توجه دنیا را به فوتبال زنان زیاد کرد و همه کنجکاو. 3 ماه بعد دستمزد دختران فوتبالیست را فیفا بالا برد. خب چه تفاوتی برای من و شما داره؟ من چند سال پیش از این بازی واشنگتن، این خانمای فوتبالیست، فیلم برداری کردم. اون موقعی که با آقای محمد ابوغداره در یک ویکند 10 تا 8 تا جای مختلف میرفتیم. خب گفت داستانای نسیه رو ول کنیم، بچسبیم به نقد. نقد 26 اکتبر، صدد شنبه، اندی و مکس امینی در کالیفرنیا، و وبسایتشون اینجا هست scfta.org. شماره تلفنشون هم هست 949 418 50 57. با هم ببینیم و بشنویم. Streamline World and Parish Entertainment proudly present شنبه 26 اکتبر، سگر سویم سنتر فور دی آرتس، اورنج کانتی. برای اولین بار با دو چهره استثنایی هنر ایران، اندی. با دلی پر از صداقت، اگه با عشقای گرم شنبه 26 اکتبر، شنبه پرهیجان، فن، انترتینینگ، میوزیک و کومیدی در موست پرستیجیس کانسرت هال این اورنج کانتی. اندی و مکس اندی در کنار هم و فقط یک شب. خب ممنونم از دوستمون. آمدم برای شما یک علامتی بذارم که پیامتون رو خوندیم. ممنون. دیدم میگه این پیام برداشته شده، دیلیت شده. خب سعید رو میگه، ولی یه سعید دیگه داریم اینجا، میگه ما با یه سعید نمیدونیم چه کار کنیم، حالا دیگه دوتا میشه بوز و بالا بوز. سعید کاووسی میگه این ترامپ 100% ژن ایرانی، اونم از نوع عقب افتادش داره. خیلی جالبه ها، ما همه کامل. اون سعید میگه من کاملا اشتباه میکنم 100%. این سعید میگه 100%. آقا بکنیش 99%، 1% بذارید برای شاید. شیرازی ها قدیما به شاید میگفتن گاسم. خدا بیامرز، ما یه دخترم می داشتیم میگو که حالا گاسم بیاد گاسم نیاد. گاسم بیاد، این کلمه اصلیش چیه نمیدونم، اگه کسی میدونه بنویسه. گاس یعنی شاید. خب دوستان، اینجا گفتم عکس ها رو هم توی فولدر نشون بده. کاش که سعید اون عکس این بچه های عقب افتاده ترامپ رو که رفتن نشستن روی صندلی هایی که برای معلولین هست نشون بده. البته شما ببینید تو خیلی سالونا، توی اتوبوس وقتی در باز میشه میرید بالا، اونجا نوشته اینا برای معلولینه. معنیش این نیست که هیچ که نشینه، ولی میگه اونها اولویت دارن، اونها ارجحیت دارن. اگر شما نشستی دیدی یه پیرمردی آمد با عصا، بلند شو. حالا اینو تو ایرانم که صندلی نداشت علامت هندیکپ به ما یاد داده بودن، اگه یه کسی پیرتر از شماست احترام بذاری. سالها پیش توی آلمان توی مهمونی بودم، ایرانی ها صحبت از آلمانی ها میکرد که آقا این آلمانی ها نژاد پرستن، ریسیسن. گفتیم حالا ما یه 20 ماه اینجا هستیم چیزی ندیدیم، اصلا از اینا یاد گرفتیم تو خیابون لبخند بزنیم به هم. چی بود تو ایران هممون اینجوری عصبانی مشتمون گره که اگر طرف زد بشونمون یه مشت بزنیم بهش؟
رفتیم اینجا دیدیم آقا توی ده کوچولو بودیم، هر کی به هر کی میرسه میگه روز بخیر، لبخند میزنه. گفتیم اینا رو شما میگین نجات پرستن؟ گفتیم خب حالا شما تعریف کن ببینیم ماجرا چی بوده. گفت آقا من ناراحت از این زندگی. میگم خب از این زندگی تو آلمان دارن مفت بهت میدن میخوری ناراحتی؟ خب بلند شده رفته تو پارک. حالا اون موقع سیگار کشیدن، اما الان هم تو اروپا سیگار کشیدن خیلی زیاد تر از اینه. داشتم سیگار میکشیدم، یه پیرمردی اومده با عصا زده به پای من. گفتم که چجوری نشسته بودی رو این صندلی رو این نیمکت؟ گفت خب پام آوردونم بالا گذاشتونم، پام دراز کردونم رو صندلی. گفتم خب عزیز من، اولا وقتی اون داره میاد تو باید پاتو بندازی پایین جا برای اون پیدا کنی. تازه اگه اون یه جوری کیفی داره، صندلی داره فلان، کلا بلند شی آقا تو پا داری، برو دو قدم را اون ورتر بذار این با عصا بشینه. خب اون میگه آقا ما برای این مملکت جنگیدیم، خون دادیم، پدرمون رو درآوردن، حالا که من بازنشستم یه خارجی اومده نشسته اینجا، خوراک سوسیال، سیگارم که لابد از این فروشگاه اون فروشگاه کش رفتین. میگم که این آقای زرابی یکی از افتخاراتش اینه که چی میدوزیده میبرده به پناهنده میداده، بعد میگه اون پناهنده ای که نمیتونسته مثلا پیرن پولو بپوشه با این کار من پیرن پولو پوشید. آقا میخوام که پیرن پولو نپوشه، یه پیرن دو مارکی اون موقع یا دو یورویی بخره، به جای اینکه شما پیرن 100 یورویی رو ببری بهش بدی 20 یورو، که هم اون میدونه دزدیه هم شما که دزدیدیش. خب اینا حالا نشسته دوست عزیز آقای زرابی میگه که رضا پهلوی مرد شماره یک جنبش خیلی میجنبونه، شهرام همایون هم مرد شماره دوه. خب اینو داره میگه که آماده بشه خودش هم بشه مرد شماره سه. خب حالا این جنبشتون چیکار میکنه؟ برنامهش چیه؟ البته یه عده فوش و فضیحت که آقا خجالت بکشید فلان. بله معنی شاید میده، میدونم، میگم که اونجایی که میخواستن بگن شاید بیاد شاید نیاد، معنیشو میدونم، میخوام ببینم ریشه این کلمه چیه. گاسم نمیدونم درست میگم، گاسم بگو شاید بیاد گاسم نیاد. خب ببینیم سم چرا اون پیغامشو پاک کرد. شاید خودش متوجه شده آقا هیچ چیز قدر مطلق نگیم، 100% و اینها نگیم. حالا اب نداره، شما اینجا آزادی، اینجا به خود منم ایراد بگیری، فقط یه آزادی هم به من بده که من جواب بدم. این خیلی درخواست بزرگیه، منظورم به سعید نیست و به دیگرانه. بذار یه نوشته اینجا هست بخونیم با هم. این اون روز ما برنامه‌ای داشتیم با آقای بها ابهری که تا امروز هم پخش شد، یعنی از شنبه یک شنبه دو شنبه سه شنبه امروز چهار شنبه پنج روز حداقل میتونم بگم روزی دو بار سه بار پخش شده. و آقای ابهری هم که سالها ما بهش گفتیم آقا شما هم سوادت خوبه هم تحقیق میکنی، خب این چیزها رو به جایی که هی به من بنویسی بگی به فلانی بگو خودت بیا بگو، بالاخره آمد و گفت. بعدم نوشته بود که برنامه رو نگاه کردم چند تا ایراد داره، گفتم خب در برنامه آینده ایرادات رو رد کن. معروفه میگن املای نوشته نشده غلط نداره، باز معروفه تو ایرانی میگیم که کار نیکو کردن از پر کردن است، اینجا میگن practice make it perfect، یعنی تمرین، از تمرین کردن شما به کارهای عالی انجام دادن میرسید. این نوشته مال آقای استیو جابز، کسی که دنیا رو تغییر داد با این کامپیوتر، کسی که با بیل گیت، دو نفری که اصلا بیل گیت که میدونید دراپ آف بود، یعنی از مدرسه ول کرده بود اومده بود، بعد 30 سال رفت بهش دکترا دادن، دکترای افتخاری. اگه قرار دکترای افتخاری به کسی بدن اینه، نه این که آقای صمدانی یک شدادون به این مردک دیوانه سکویی، یک شدادون به میرفسفس میرفتروس چیه. به منم میگه سوربی بیا من یه دکترا، گفتم آقا من نمیخوام، من اگه دکترا بهم بدی حالا با برم دنبال مریض، من همین چند تا مریضی که برنامه میان نگاه میکنن نمیدونم باهاشون چه خاکی در سر خودم و سر اونا بکنم، ولم کن نخواست که بیچاره مرد رفت. این آقای استیو جابز درباره اپل اینو میگه: تقدیم به دیوانگان، عوضی ها،
شورشیان، مشکل تراشان، سوزنهای گرد در سوراخهای چهارگوش، به آنها که مسائل را طور دیگری می‌بینند و به آنها که برای وضع موجود ارزشی قائل نیستند. شما می‌توانید آنها را نقل کنید، موافق یا مخالفشان باشید، بزرگ یا کوچکشان کنید، ولی نمی‌توانید حضورشان را منکر شوید. آنها تغییر را به وجود می‌آورند و بشریت را به جلو می‌برند، در حالی که دیگران آنها را دیوانه می‌پندارند. ما نبوغ را در آنها می‌بینیم، زیرا فقط آنانی که آنقدر دیوانند که فکر می‌کنند می‌توانند جهان را تغییر می‌توانند جهان را هم تغییر دهند، آن را تغییر خواهند داد. اینم از این. بله، میگه که بذار ببینیم این خانم تننازی چی میگه. آها دوستان، ما روز شنبه دو تا برنامه زنده داشتیم، شما اگه ندیدید بعد برنامه برید نگاه کنید. یکی از این برنامه ها خانم دکتر زنوسی بود و آقای دکتر روانشناسی به نام آقای محمد فخارزاده، و وقتی صحبت از کمک به بیماران در ایران شد، آقای بهرامی، خسرو بهرامی، فرزند دکتر بهرامی که اولین بیمارستان قلب و برای بچه‌ها و اینها درست کرده بوده و بعدم بنده خدا دستمزدش رو دادن گرفتنش و اینها، نوشته که سوربی، من قبلنم با خانم دکتر زنوسی تماس گرفتم، گفتم در تهران اگر مریضی هست، بیماری هست، احتیاج هست، برند بیمارستان کودکان بهرامی و این شماره تلفن من، این اسم من، و من با وجودی که با دولت ایران با نمیدونم اینها مشکل دارم، ولی هنوز توی اون بیمارستان اسم ما یا صحبت ما جایی داره. ما اینو برای خانم زنوسی فرستادیم. دوستان متاسفانه اینایی که میان صحبت میکنن از بس هیجان زده میشن یادشون میره. شما وقتی میای صحبت میکنی خانم دکتر زنوسی عزیز، آقای دکتر فخارزاده، آقای دکتر فخارزاده خیلی قشنگ سخنور خوبی بود. بعد از برنامه باهاشون صحبت کردم، گفت من قبلا هم تو رادیوهای مختلف بودم. ببینید دوستان، باید یه تیکه کاغذ بذارید، من هم الان بهتون اینجا نشون بدم، با وجود که حالم خوش نبوده، اصلا مطمئن نبودم میخوام برنامه داشته باشم، این کاغذ رو نوشتم، چند تا تاپیک اینجاست، بعد اینجا دو ورق کاغذ دیگه نوشتم گذاشتم، اینا رو یکی یکی چکمارک میکنم. دوستان اینقدر چی موضوع مختلف توی مغزشونه که میگن خب ما میایم اینا رو میگیم، وقتی میگن برنامه تموم میشه میرن، میبینن ایداد بیداد، اصلا نگفتن مردم چجوری باهاشون تماس بگیرن. حالا ما دیگه اینقدر این کارو انجام دادیم، مخصوصا این روزا به حسن به این به اصطلاح وجود فیسبوک و اینها، دیدید با یک کسی که صحبت میکنیم یه جایی فیسبوکشون رو هم نشون میدیم به دو دلیل. یکی شما نگید خب آقا این آقا اومد و رفت، ما نفهمیدیم کجا میشه باشون تماس بگیریم، اینجا. یکی دیگه اینی که کار خودم رو کم میکنم. شما میدونید تمام این وسائل رفاهی که شما دارید، هر چیز رو میخواین بگین من براتون توضیح میدم. اینا رو ما از آدمای تنبل و راحت طلب داریم، احیانا بیشترشون شیرازی بودن، آفرین به شیرازی ها، ولی طرف گفت آقا ما چه راحت طلبیم که سالادمون اینجوریه، نمیدونم کلم پلومون اونجوریه، برید یه دفعه سالاد شیرازی درست کنید. ببخشید اینو میگم، ما وقتی سالاد شیرازی درست میکنیم مثل دوستانی که سالاد با کاهو درست میکنن انگار میخوان بدن به گاو، اینجوری فقط کاهو رو دو میشکنن میریزن، نیست، قشنگ اینا رو با دقت خرد میکنن، اندازش قشنگ باید 7 میلیمتر مربع در 7 میلیمتر مربع، ببخشید 7 میلیمتر در 7 میلیمتر در 7 میلیمتر که مکعب خوب درست حساب باشه. بعد از وطن پرستی شما دیگه نگو، سرتو بکن توی این سالاد شیرازی نگاه کن، سبز و سفید و قرمز، سبزش خیاره، قرمز سفیدش پیازه، قرمز هم که گوجه فرنگیه. حالا شما بیاد میخوای حریف من بشی، از این چهار تا بچه سوسولای شاهلایی گاهی وقتی با هم تبانی میکنن، میان یه چیزی میگن، میگن بابا برو، به قول این آقای دکتر هروی، دکتر مصطفی هروی، روانش شاد واقعا،
میگفت بچه اون موقعی که نمیدونم تو هنوز دنیا نیامده بودی، من مثل تو احمق بودم، اینجا بودم، من گذشتم از اونجا، رسیدم به جای دیگه. اینم از خب این بیمارستان دکتر بهرامی رو در تهران نشون دادیم، برای خانم زنوسی هم فرستادیم. همه این ماجرا سر این بود که اینا یک گادیت، یعنی دریافت شد، نمی‌نویسن. بعد دو هفته سه هفته صحبت میکنیم، میگیم آقای بهرامی هم میگه بله اونو که گرفتم. خب خانم عزیز اگه گرفتی باید من بفهمم گرفتینش. ایشون تنها اینجوری نیست، خیلی داریم. بله این سخنی که ما اول گفتیم راجع به آقای دکتر محمد سهیمی و دیگر دوستان، اینجا ما عکس گرفتیم، نوشتیم، گذاشتیم که شما ببینید. حالا من قسمت به قسمت براتون میارم که شما یا قبول کنید که من دیگه دارم از رو نوشته میخونم. ببینید بعد از اینکه گفته های دکتر سهیمی رو یه آقایی گذاشته به نام همایون خلیلی، من آمدم نظر نوشتم بابا ما که میدونیم ترامپ شارلاتانه، ولی شما قبول ندارید که این آخونده هم از روز اول دروغ گفتن، این تحریم ها رو گفتن، تحریم نعمتی است، ما خودکفا میشیم. در چی خودکفا شدیم؟ حتی پارچه عمامه و نمیدونم عباشون هم باید از این کشور اون کشور بیارم. آقای سهیمی جواب من این نوشته: آقای سوربی، هر سخن جایی و هر نکته مکانی دارد. میدانیم ماهیت رژیم در تهران چیست، ولی این پست راجع به تحریم است. ای بابا، همه این تحریما از همین ماهیت رژیم میاد. خب شما یکم هم بگو آخوند احمق، الان که اومده اینجا این فرصت فراهمه، این رئیس جمهور فرانسه میخواد اسمی در تاریخ برای خودش پیدا کنه و بگه من دوتا کله خر رو با هم آشتی دادم. خب یه سر این کله خر شما هستی، بیباره اونجا بتمر دو کلمه حرف بزنید، مردم رو چیز کنی. خب بعد حالا من برای ایشون نوشتم: دوست گرامی، آقای دکتر، من هم درباره تحریم نوشتم. آخوندها گفتن تحریم خوب است، خودکفا می شویم. شاید شما در ایران نبودید، بنده 5 سال با کوپن زندگی کردم. دوستان نون می خریدیم، می انداختیم رو بند، مثل پیرن، مثل شلوار، خشک بشه نگه می داشتیم، بعد آب می زدیم می خوردیم. چون شما نمی دونستی فردا اگه 12 متری عسقری رو زدن، می دونی مسخره می کردم، می گفتم پدر سگ آمده موشک 16 متری انداخته تو 12 متری عسقری. حالا دوستمون جواب داده: بله، از آقای سهیمی، آخوندها خوردن، ما باید به فکر مردم باشیم. وقتی میگوییم راجع به تحریم است، یعنی عملکرد آمریکایی ها، خود را به کوچه علی چپ نزنید. ببینید دوست عزیز، اینا این دکتر مملکت ما است، دکتر سهیمی، دکتر مملکت ما. آقا آخوندها خوردن، بگو بریم یقه آخوندها رو بگیریم، پدر سوختشون رو در بیاریم. شما میگه آخوندها خوردن، به فکر مردم باشید. شما چه قدرتی دارید؟ شما باز نشستی 1000 نفر اومدن تو فیسبوکت، فکر کردی که رهبر شدی؟ هرچی پول داشتی داری به تلویزیون نمیدونم رویال تایم و اینها، بعدن فهمیدی آقا اصلا اونا تو این خط نیستن، حالا اومدی نشستی تو فیسبوک، دلت خوش 4 نفر برنامه تو نگاه میکنن. دوستان درباره برنامه نگاه کردن، لطف کنید این برنامه ها رو با دیگران به اشتراک بذارید، چون آقای خوشنودی میگه ما یادمون میره وقتی که تو نمیگی. بله میگه با ملت عقب افتاده باید بگی، اگر بگی 99%، اون 1% میشه سوراخ موش که زیر سوال ببرنه. نه اتفاقا اون 1% میشه راه گریزی که شما بتونی فرار کنی ازش. بله میگه که سوربی، دوره آموزشی ارتش بارها ما را به خاطر تنبلی همدورهای شیرازی مانور میکردن و تنبیه. بله دوره سربازی روزی 100 تا فوش نصیبشون میشد، در تنبلی کسی حریفشون نمیشد. خب آقا درست میگفتن، این چیه جوون رو ببری از صبح تا شب پاتو تق تق تق، پوتینی که نو بود پات از این بر تاوال میزد، از اون بر میگو محکم بزن زمین که چشمت هم کور بشه. شیرازی ها درست میگفتن، حالا من پام ببرم بالا خشتک من پاره بشه، فردا اینجا تو شهر غربت، تو جهرم بودی دیگه، تو جهرم حالا برم سوزن و
نخ از کجا پیدا کنم. همین جهرم عزیز سعید سوال کنید دورشا چقدر این جهرمی ها مذهبی بودن. و بعضی ها فکر میکنن ما اونجا اروپا داشتیم، یه دفعه این شب 21 عوض شد 22، یه سری چادر از بالا انداختن رفت رو سر زنا. مرد که احمق، زن همین فرع دیبا معتاد سیگاری مشروب خور چادر مشکی میکرد سرش میرفت که خراسان و نمیدونم شاه چراغ و فلان بیسار اینا. آقا شاه اسلام پناه بهش میگفتن. وقت جوانه میاد میگه شما روشن فکران پنجاه، میگم احمق پوفیوز. موقعی که شاه ترسو فرار کرد من مامور حکومت نظامی بودم تو شهر خودم. چه روشن انی، چه روشن فکری. حالا روشن ان شما آقای شاه چه غلطی کرد؟ میرفت به این ورور میگفت دنیا میخواد از ما یاد بگیر، اونا مسخرش میکردن میگفتن درخت کریسمس اومد. بله خب حالا باز بریم سراغ آقای سهیمی و بعد آقای همایون خلیلی. نشته جناب سوربی، بنده هم در شرایط تحریم در ایران زندگی کرده و در منطقه امیرآباد که بیشتری صدمه را در جنگ شهرها دید حضور داشتم. از روز اول بمباران تا روز آخر جمعاً 10 سال ایران زندگی کرده و به سختی زندگی در ایران و مشکلات تهیه شیر بچه و اینها آشنا هستم. حالا همه اینا رو شما بذار کنار. این احمق بیژن سجادی آمده نوشته سوربی، جناب سوربی ظاهراً شما هم ترمز بریدین دیگه. اصلا حالا ببین ربط تحریم، ربط 4 نفر دارن با هم حرف میزنن. بعد دوست عزیز آقای همایون خلیلی، من نمیخواستم بگم، من با وجود که سربازی کرده بودم و اینا، ولی چنان اینا جو تبلیغاتشون قوی بود که ماها داوطلب رفتیم آبادان که آبادانی شهرش ول کرده اومده، من رفتم آبادان اونجا وایسادم خدمت کردم. منی که زن دارم، بچه دارم، شغل دارم، دبیر هنرستان هستم، با اون آقای استقامت، با اون آقای عالمچه که اصلا یه مدتی یه تابلوی زده بودن دم اون کارخونه یخ خسروآباد که این کارخونه که روزی 2000 تا قالب یخ میداد به جبهه به همت این 3 نفر چون ترکش و بمب زده بود. من چون رانندگی هم بلد بودم کامیون آب میبردیم تو دهات به مردم آب میدادیم. همون لوله های شیر و آبی و اینا که شاه کشیده بود خراب شده بود نبود آقا. این آخوندا برای که همون 4 نفری هم که اونجا اصلا نگه دارن لوله این ماشین لیلان شهرداری رو ور می‌داشتن، فکر کن 14000 لیتر آب می‌گرفت. می‌رفتن آب می‌دادن می‌بردیم تو ده می‌دادیم به اینو که ما یه روز نشسته بودیم که این پر بشه 1 ساعت طول می‌کشه. شما دو تا لوله اینجوری می‌ذارید تو دو تا سوراخ مختلف همینجوری میشه. نشسته بودیم، اون دوستمون شیرازی بود، راننده اتوبوس واحد بود، نشسته بود سیگار می‌کشید، ترکش زدن عقبش سوراخ شد، خندید گفت خب خوب شد نصف بارمون رفت، حالا تندتر می‌تونیم بریم. چون اینا تانک‌ها برای که هی اینجوری دل نزنه و اینها تیک تیکش میکنن. اصلا شما یه روز بری توی یکی از این تانک‌ها چند تا جدار داره که والا اگه اینجوری باشه این ماشین تانک ترمز میزنه تا نیم ساعت این آبا اینجوری اینجوری میشه. بمانه اینم از دوستان و فیسبوک. فیسبوک یه دنیای عجیبی شده. خب اینجام که فیسبوک نشته there was an error publishing your live video to news feed please check your connection and camera if you continue. دوستان هستید هنوز رو فیسبوک؟ الان که ساعت 2:54 هست اینا بعض وقتا پیامایی که میدن اشتباهیه. بله آهان باریکلا سعید میگه من اون پیام رو برداشتم چون میخوام کامنت دیگران هم راحت تر دیده بشه. بافرین. خب اینم از تجربه دیروز ما با اینها. و دیدید که هر جا بمبی منفجر میشه ترامپ میاد میگه ایران بود، اون یکی بدون که تحقیق کنه میگه ایران بود. اینجا سگا رو بعض وقتا تنها تو خونه میذارید سگا ناراحت میشن، عصبانی میشن، بعد چیزایی رو که شما دوست دارید جایی که میشینید و اینها رو میان تیکه پاره میکنن. این آقا سگ وقتی صاحبش خونه نبوده اومده زده چیزا رو تیکه پاره کرده، حالا مثل دفتر و کاغذ و اینها هست و نوشته ایران این کار رو انجام داده. نگاه کنید دوستان، زمنان این سگا اگه اشتباه نکنم سگای شپرد استرالیایی هستن، یکی از باهوشترین سگا.
که با سوت یه نفر 2000 تا بره رو، شما یه روز یه بره رو میخوای از اینجا بیاری تو، ببین چه بلایی به سرت میاره. ولی این سگ اون ور مزرعه یه نفر سوت میزنه، این از سوتش میفهمه حالا باید بره از اون ور اینا رو پوش بده، بعد بدو اون ور پوش بده بیان جلو. کسی اینجا مثل که نمینویسه، میخوایم ما اینو قطع کنیم دوباره وصل کنیم. این هم خاک بر سر فیسبوک. فیسبوک خیلی کارش خرابه، جدیدن هم ترامپ دید دیگه کارش خرابتر شد. بذارید من اینو خاموش کردم دوباره روشن کنم و بریم روز از نو، روزی از نو. اوکی بله، ما یک مهمونی داریم از آلمان. این خانم ببر کسی هست که 30 چند سال پیش، خیلی جالب، داستان جالبی داره، اگه یه روز بتونم باشه نیم ساعت صحبت میکنم. این وقتی که ما آلمان بودیم اونجا یه آقای خادمی بود که از نیرو هوایی اومده بود و اینها، این چون وارد بود انگلیسی بلد بود و این ورور تماس گرفته بود با دو نفر از افرادی که کارهای داوطلبانه میکنن برای امنیستی اینترنشنال، سازمان عفو بین المللی، تماس گرفته بود. بعد بهش گفتن ای شما تو این شهری که هستین، نه با خود سازمان تماس گرفت و سازمان گفت اتفاقا شما تو این شهری که هستین ما دو تا داوطلب داریم و اونا بعدشون نمیاد بیان با شما باشن زندگیتون رو ببینن اینها. و این دوست ما که با اینا آشنا شده بود، من با آقای خادمی اون وقتا ورزشکار بودیم، میرفتیم میدویدیم اینها، میرفتیم میدویدیم و به جایی که بشینیم رو صندلی فوش بدیم به آلمانی که اینا ریسیستن، ما میرفتیم میدویدیم. لباس ها هم والا بعض وقتا از لباس کنه های فروشگاه نه، جایی که مجانی میدادن پشت کلیسا مثلا یه شلوار چیز میداد میبردی میشستیش، گرچه اونا میشستن میذاشتن اونجا ولی شما دوباره میشستیش میپوشیدید. با این آقای محمد خادمی وقتی میدویدیم، وقتی 4 سال پیش رفتم آلمان، رفتم بهشون سر زدم، این صحبت میکرد و اینا، گفت ضمناً دو نفر هستن اینجا، خانم وبر هست که اصلیتش آلمانیه، اینا در زمان جنگ پدر مادرش آمدن آمریکا، این آمریکا دنیا آمده ولی چون راجع به آلمان شنیده و اینها رفته یکی دو بار و اینها، بعد تصمیم گرفته آلمان زندگی کنه و ایشون حالا مهمون ما هستن 3 روز. هرچند بهش گفتیم بیشتر بمون، ما ایرانی ها به خونه شلوغ عادت داریم، ما تو خونه اون پدر بزرگ، مادر بزرگ، عمو، عمه، نمیدونم خاله، اینا بودن، بچه ای اون، بچه ای اون. حالا من هر هفته با 3 تا از پسرموام و پسرموام بودم که این بنده خدا عمم و این یکی عمه عاجز میشد، میگفت اینا باید هر وقت میان اینجا با بچه با ننه، اینجوری میگفت، میگفت بچه با ننه باید بیاد. در هر صورت بذاریم ببینیم که این پخش شد دوباره. بله حالا شما بیاین بپیوندید اگرم نه. این ماجرای آره، این حالا برام نوشته بود که چون من قبل از برنامه قراره که برم به اصطلاح پیکاپشون کنم و بریم یه جای دیگه، نوشته که ما فعلا از این موزه هیستوری، میوزیم آف بلک هیستوری، یه موزه ساختن 2-3 سال هم بیشتر نیست. من روزی که ساختم، برید دوستان توی شهری هستی بریم موزه ها رو ببینید، حتما اینجوری نباشه از اینجا باید بلندشی بری یونان، بری بالای تپه گرما موزه ببینید، قشنگ روزی که هوا خوبه و اینها بلندشین یه موزه رو برید ببینید، عجلم نکنید. خلاصه رفتیم این موزه بلک هیستوری، میخواستیم نوبت بگیریم، گفتن که 6 ماه بلیتاش فروخته نه، مثل موقع مجان، یکی از محاسن واشنگتن اینه که موزه هاش مجانیه، البته از صدقه سر این ترامپ شارلاتان احمق که میگه ما چرا پول بدیم دیگران بیان موزه، کسی میخواد بیاد موزه خودش پول بده. این نمیفهمه وقتی این مجانیه، این حرکت توریست، جذب توریست رو زیاد میکنه. ساعت 3 بعد از ظهر اجازه بدید آقای نیساری رو بیاریم روی خط و ببینیم امروز ایشون برای ما چی دارن صحبت کنن و منم چند دقیقه واقعا استراحت کنم. متوجه میشین دیگه این گلو درد میگیره و ملت میگه خواه کمتر حرف بزن، مگه کسی مجبورت کرده؟ آقای نیساری اینجا بریم. بله
دوستان داشتیم اینو میگفتیم، دوستان خودتون رو دعوت کنید یا این ویدیو رو با اونها به اشتراک بذارید، شیر کنید. این هم دینگ دینگ دینگ. این رو هم بچرخونم که صدای آقای ما، از روزی که آقای پتیک بهمون گفت وقتی این وره تو رو تو میکنی اون ور صدا کم میشه، این میکروفون رو آوردیم این ور که چه با شما که هستیم چه با دوستان که هستیم صدا بیاد. تصویرشون رو داریم. خیلی خوشحالم که این دفعه هم خوب رنگی، پیرانی که پوشیدن تقریبا آبی رنگه، پشت سرشون هم کتابا و اینا همه معلوم و خوب. ایشون هم مثل من یه خودکار قرمز گذاشته تو جیبش که اگر یکم املاتون بد باشه فکر کنم نمره بد بهتون بده. این خودکار قرمز تو ایران میگفتن شما اگه چک بنویسی، ولی یه چیزی خوشم میاد توی تصویر ایشون من دیدم، یه چیزی دارن به نام دودکش که وقتی میخوان باربیکیو درست کنن اونو میذارن. و چه سیستم جالبیه این سیستم، چه چیزهایی که ما نمیبینیم تو این تصویر. بله خب دوستان عزیز، اجازه بدید که هم سلام کنم خدمت همشهری دوست خوبون آقای نیساری، هم بهشون خوش آمد بگم و میکروفون رو در اختیار ایشون بذارم تا درباره هر چیزی که دلشون میخواد صحبت کنه. آقا خیلی خوش آمدید، این شما و این هم دوستان در تلویزیون مردم، دوستان شنونده و بیننده، بفرمایید با شما هستیم. زنده و پیروز، زنده و پیروز آقای سربی، با درود بر شما و خوشحال از دیدن مجدد شما. با درود بر صدای من چه؟ بله بله، نه صداتون رو دارم، الان خوب بود. بسیار عالی. با درود بر همیهنان گرامی، بینندگان عزیز، با درود بر معلمان و استادان زندگیم که به من درس آزادی آموختند، با درود بر فرزندان بی سر و پناهان، گرسنگان و ستم دیدگان. من ارزاد نیساری هستم از ایل قشقایی در خدمت شما. آقای نیساری عذر میخوام از شما، صحبتی کنم در رابطه با آقای نیساری از شما عذر میخوام. اگه پروگرام دیگه ای روی این کامپیوتری که استفاده میکنید روشن هست اونو خاموش کنید، همه چیز خاموش باشه، مثلا فیسبوک، فقط اسکایپتون روشن باشه، چون دیدم صدا یکم قطع و وصل شد. بسیار خب، یک لحظه اگر اجازه. هیچ مشکلی نیست، به قول آمریکایا take your time، هر چی دلتون میخواد وقت بگیر. بفرمایید. الان صدا بهتره؟ الان عالیه، امیدوارم همینجوری باشه. بفرمایید. همه چیز بسته است؟ بفرمایید. بسیار عالی، بسیار عالی. خب امروز ما خواستم در رابطه با صحبتی کنم که جنبش ایران بانان میتینگی داشت در درون خودش در دو هفته گذشته که به اصطلاح در رابطه با باید چه کرد گفتگوی داشتیم با به اصطلاح هم نظران و هم آزورانمون و به این نتیجه رسیدیم که در حال حاضر جنبش بایستی بر حول سه محور حرکت کنه. یک محور به مبارزه برای حفظ و اتحاد برای نگاهداری از تمامیت ارضی ایران هست که این مربوط میشه در حال حاضر بیشتر به دریای شمال ایران کاسپیان و در رابطه به اضافه اون در رابطه با سیستم ماهیگیری که ایران با چینی ها به موافقت رسیده که در حقیقت اینها دارن ماهیای رو به صورت خیلی سنگین از خلیج فارس برداشت میکنن که به اصطلاح مثل این که دارن جارو میکنن بستر دریا رو و این خب به لحاظ محیط زیست بسیار و برای آینده ایران ضرربار هست، زیان‌آور هست. در رابطه با این محور اول هست، محور بسیار مهم و اساسی است و ربطی نداره که شما در درون کشور هستید و یا خارج از کشور، این کار این از عهده همه برمیاد. در خارج هم که اصلا اتفاقا خیلی بهتر میتونیم در رابطه با کشورهای دیگر به صورت مستقیم ما روبرو باشیم و تا اونجایی که میتونیم برای حفظ امنیت و بقای سرزمین خودمون در آن راستا انجام وظیفه کنیم. محور دوم
محور ایجاد دولت در تبعید هست که این دولت در تبعید بایستی تشکیل شده باشه از فرهیختگان، دانشمندان، دانشپژوهان، به اصطلاح کسانی که آگاه هستند و میتونن به طور بسیار مثبتی به آینده ایران کمک کنن. اینها کسانی هستند که میدونن آینده ایران در چه راستایی بایستی رقم بخوره، به لحاظ قانونی منافع مردم ایران به چه ترتیب بایستی ازش دفاع بشه. و یک همچین دولت در تبعیدی در حقیقت مثل پارلمانی میمونه از ایرانیان، چه در داخل و چه در خارج، که بتونن اینها دور هم جمع بشن و به صورت متحدی این کار رو پیش ببرن، جلسات به صورت منظم و مرتبی داشته باشن و ضمناً در رابطه با برخورد به کشورهای بیگانه و ایستادن در مقابل ظلم ستمهایی که اینها با قراردادهای بسیار منفی بستن با دولت ایران به اصطلاح انجام میدن، این دولت در تبعید بتونه از منافع مردم ایران دفاع کنه. این محور دوم هست. حالا به چه ترتیب ما حول این محور دوم بدیم اون رو بیشتر توضیح میدادم. و محور سوم ادامه مبارزه در درون و خارج از کشور برای ایجاد ناامنی برای به اصطلاح سردمداران و دستاندرکاران رژیم کنونی است. در داخل ایران هر کس به توان خیش، در خارج از کشور هم هر کس به توان خیش، از سنگ کوچک گرفته و این برمیگرده به خود ما، در درون ایران گفتیم تا چکاندن ماشه. یعنی ما در رابطه با برخورد به این رژیم جمهوری اسلامی از هیچ حرکتی که این رو از کار بندازه کوتاهی نمی کنیم و به کسی هم اعلام نمی کنیم که بایستی کوتاهی کنه و یا مثلا از در صلح و مسامحه با یک همچین رژیمی در بیاد. این سه محور رو بایستی به هم پای هم دیگه، هم کنار هم دیگه ادامه داد و به انجام رسوند. کار سنگین هست، هیچ شکی درش نیست، ولی بایست این کار رو انجام داد. قالی بسیار بزرگی هست، برای برداشتنش هر چارگوشش رو بایستی یک نفر بگیره. بنابراین نیاز هست که ما از سازمانهای دیگر هم کمک بگیریم. وقتی که ما این رو در یک برنامه تلویزیونی پخش کردیم، دو سازمان، یک سازمان از درون ایران و یک سازمان برون مرزی، اینها به ما تماس گرفتند و قبول کردن که بر اساس اون سه محور و پایه‌هایی که اون سه محور رو تشکیل میده با ما همکاری کنن، که خب ما به مرور زمان اینها رو اعلام خواهیم کرد. حالا مسئله این هست که مسئله بسیار مهم این هست که در همچین بحث‌هایی که ما کردیم، من همیشه گفتم که بایستی به یاد داشته باشیم که حتی اگر ما بیان تمام سازمان‌های درون و برون کشور رو در راستای خواستهای خودمون ردیف کنیم، بیایم اونها رو طوری کنار هم بچینیم، حالا خواسته یا نخواسته اونها به ما بپیوندن یا نه، اینها رو طوری به هم پیوند بدیم که همه بشیم یکی، بیگانه و اون اجنبی که به اصطلاح منافع ایران رو در دید افق خودش داره و میخواد بیاد بگیره، سازمان مشابهی ایجاد میکنه، از به اصطلاح یک اپوزیسیون جدیدی ایجاد میکنه که بتونه اون تفرقه رو هنوز در بین ماها بندازه و در بیاد بگه که آقا جون شماها در بینتون اتحادی نیست، بنابراین زمانی که اتحادی نیست، تا زمانی که اتحادی نیست دست شما به جایی نمیرسه. من همیشه گفتم که همچین مسائلی نیست. ما نیاز به اتحاد به اصطلاح خودفروش و وطن فروش و کسانی که برای منافع دیگران کار میکنن نداریم و نخواهیم داشت و این اتحاد بایستی به اصطلاح همیشه در مد نظرش این باشه که منافع مردم ایران رو چجوری همچین اتحادی تحویل مردم میده. حالا این سه رو ما اعلام کردیم در برنامه تلویزیون، هم بودن دو هفته گذاشته ملای عام گذاشتیم و ضمناً در فیسبوک و جاهای دیگه هم این رو پخش کردیم. و دو روز پیش من دعوتنامه‌ای دریافت کردم از یک سازمان، از یکی از سازمان‌های سلطنت طلبه. این خیلی جالب هست، از یکی از سازمان‌های سلطنت طلبه که اعلام کرده که سلطنت طلبه‌ها در لندن قرار هست که دور هم جمع بشن و پیرامون یک حرکت سگونه‌ای به اصطلاح خودشون رو منسجم کنن. اما صحبت از سه محور نیست. واژه محور رو برداشتن و به جای واژه محور واژه سند رو استفاده کردن که آقا ما بر اساس سه سند، حالا این دیگه چقدر واقعا به فکاهی بیشتر تبدیل هست تا حقیقت، که ما بر اساس سه سند بایستی حرکت کنیم.
بعد این سه سند رو وقتی شما میخونید با تفاصیلی که توضیح دادن، در حقیقت میشه همون سه محوری که ما اعلام کردیم. حالا چرا من همچین چیزی رو میگم؟ مبارزه در درون ایران یک امر خصوصی نیست. متد شکل‌گیری مبارزه در ایران باز یک شرکت خصوصی نیست که من در بیان بگم که چون ما همچین ایده را آوردیم بنابراین دیگری حق آوردن همچین ایده مشابهی رو نداره. ولی علت این که من این بحث رو پیش میکشم این هست که محتوای این سمهور بسیار مهم هست. اگر روزی حتی آقای به اصطلاح حاج پسر رضای پالانی بیاد اعلام کنه که حاضر هست این سمهور رو بپذیره و در راستای این سمهور حرکت کنه، باز همون روز هم من در میام میگم بسیار عالی، بفرمایید جلو، همکاری کنید، چرا نه. ولی اینها قابلیت پذیرفتن این سمهور رو ندارند به دلایل مختلف. به لحاظ تاریخی مسئله تمامیت ارضی ایران از قاموس و شناخت و خواسته های به اصطلاح تشکلاتی اون رهبریت پالانی کاملا بیرون هست، چون اینا دست نشانده هستن. اینها در 57 سال حکومت پدر بزرگ و پدر خودش نشون دادن که سرزمین ایران رو میدن، خاک میدن و جان ایرانی میگیرن به جاش، ولی خاک رو آزادانه به غریبه میدن، به اجنبی میدن و دست نشاندگی و نوکرمنشی اصلا در قاموس هیکل اینها خابیده. یعنی اینا کار اینها این هست. بنابراین انتظار داشتن اینی که اینها بیان در به اصطلاح به نام خودشون سند یکم در حفظ وحدت و تمامیت ارضی ایران کار عملی بکنن، یک مسئله ای است که یک شعار بیشتر نیست. ولی فرض کنیم که اینها پذیرفتن و میخوان واقعا حرکت کنن، این حرکت به شرطی قابل قبول است که اون دو محور دیگر هم با این به اصطلاح محور یکم، با این سند یکم همخوان باشه. اگر نباشه نمیشه. مثل این هست که شما یه ماشین دارید 4 تا چرخ داره، 2 تا چرخ جلو میخوان از یک جهت برن، 2 تا چرخ عقب، یکیش میخواد چپ بره، یکیش میخواد راست بره. یعنی اصلا همچین چیزی غیر ممکن است. این ماشین 4 چرخش بایستی در یک راستا کنترلش زیر تحت یک فرمان ماشین باشه، نمیتونه 2 تا فرمان توی ماشین هر کدوم کنترل رو جدا دست بگیره. بنابراین این سیستم سه محوری درست مثل سه پایه استقامت میمونه، سه پایه ایستادگی میمونه که شما اگر یکیشو برداری روی اون دو پا ساختمان نمیتونه وایسه و میفته. حالا چرا اینها توی این سه محور مردود میشن؟ چه کسانی توی این سه محور مردود میشن و این سه محور اهمیت اینها در چی هست رو میخوام بیشتر باز کنم. محور دوم ایجاد دولت در تبعید هست. این دولت در تبعید برعکس آن برداشتی که سازمان‌های به اصطلاح اپوزیشن در حال حاضر می‌کنند که هر کدام خواهان رهبریت ایران هستند ولی حاضر نیستند کمر به خدمت به مردم ایران ببندن یا بدن، این یک دولت در تبعیدی بسیار سنگین هست. این یک در حقیقت نیازمند به یک چیز حدود 1000 نفر هست. حالا من منظورم نیست که ما همین فردا 1000 نفر فریخته رو پیدا می‌کنیم، ولی مطمئن باشید که ما حداقل در همین خارج و یا در داخل اون کسایی که در ارتباط هستیم صدها فریخته داریم که ما میتونیم جمع بکنیم بیاریم و در حقیقت کانون وکلای مدافع منافع مردم ایران رو تشکیل بدیم. در حقیقت این دولت در تبعید اون هست که بایستی از کسانی که سرشون به تنشون میارزه و منظور من مسئله مالی نیست، اینها کسانی هستن که در حقیقت بایستی بتونن پشت میز مذاکره از پس سیاستمداران انگلیسی، فرانسوی، آلمانی و اتحادیه اروپا و آمریکا و نمیدونم روسیه و غیره بتونن بر بیان. و این کار هر کس نیست. خرمن کوفتن این گاو نر میخواهد و مرد کهن. حالا از در داخل اپوزیسیون بنابراین ما نمیتونیم، ما همچین تعداد کسانی رو فقط در جنبش ایران بانانی که ما باشیم نداریم. ما همچین کسانی رو فقط در، ولی ما متکی به مردم ایران هستیم و چون متکی به مردم ایران هستیم فکر میکنیم میتونیم این رو ایجاد بکنیم. سازمان های دیگری که به اصطلاح هدف این است که میگن ما حزب یکم هستیم، حزب دوم هستیم، حزب بلان هستیم، اینها هر کدوم بله بین خودشون مثلا چند نفر، امیدوارم هرچه بیشتر چند ده نفر فریخته داشته باشن، حتی اینا هم به چندین سازمان بیان دور هم جمع شن هنوز ممکنه ما نتونیم این رو تشکیل بدیم. بنابراین یک چیزی هست
که بایستی هر کسی که تنش برای و قلبش برای ایران میتپه و دلش برای ایران هست و تنش برای ایران میلرزه و نیمچه دانشی داره که میتونه در اختیار مردم ایران بذاره و در راه دفاع از منافع مردم یک قدم مثبت برداره، بایستی بیاد خارج از به اصطلاح فراجناهی، خارج از خواست حزبی و سازمانی خودش، در یک همچین کانون وکلایی، منظور من کانون وکلا وکلای دادگستری نیست، کانون وکلای مردم ایران دور هم جمع بشه مثل نمایندگی مجلس، ولی نه حقوقی هست نه به اصطلاح پاداشی هست بجز آزادی و به اصطلاح به دست آوردن آزادی و استقلال برای سرزمین خودشون. برای من به شخصه یک همچین چیزی بزرگترین پاداش و حقوقی هست که میتونم دریافت کنم. یک همچین چیزی رو بنابراین ما در درون سلطنت طلبه ها نه در گذشته 40 سال گذشته دیدیم، نه در 57 سال حکومت پدر و پدر بزرگ اینها. در حقیقت هر فرهیخته‌ای که در داخل ایران سر بلند کرده اینها از بین بردن. اینها رهبران نظامی و سرداران نظامی عشایر، قبایل و اقوام ایران رو که در حقیقت ستون فقرات دفاع ایران و پادشاهی و سلطنت های گذشته ایران در مقابل بیگانه بودن، یک به یک به نام این که به اصطلاح میخوان دوره خانخانی رو دمو کنن، یک به یک اینها رو از بین بردن. در صورتی که در مجلس اعیان دولت انگلیس، مجلس لورد ها، همه خانه های انگلیسی نشستن و هنوز دارن حکومت میکنن. ببینید چه جالب هست. حالا بنابراین پالانی ها همچین چیزی رو ندارن، اما در میان خودشون کسانی هستن که امکان داره سری داشته باشن و بتونن در یک همچین هیتهی وارد بشن و در یک همچین دولتی به اصطلاح برای تشکیل یک همچین دولت در تبعید شرکت کنن. اما یک نکته بسیار مهم این دولت در تبعید این هست که آقا ما وقتی اومدیم اونجا و میخوایم به اصطلاح این دولت در تبعید رو تشکیل بدیم، حول چه خواستایی هست؟ اینجا صحبت اینی که آقا ما بیام حول مثلا فقط دولت جمهوری اسلامی رو، رژیم جمهوری اسلامی رو ساقط بکنیم نیست. و برای همین هست که سلطنت طلبه ها و سیستم های مشابه اون این محور دوم و یا به قول خودشون سند دوم رو مردود میشن. چرا؟ برای اینکه میگه که آقا جون یک همچین دولت در تبعیدی بایستی حول منافع به اصطلاح حفظ حداقل منافع مردم ایران تشکیل بشه و اون حداقل منافع مردم ایران همون پای منشور یک پارچگی ایران هست که من پیشتر هم در رابطه با این صحبت کردم. این پای منشور در حقیقت 13-14 ماده هست و قبل از اینی که این 13 ماده شروع بشه از به اصطلاح هموطنان ایرانی یا هر کسی که دلش با حال ایران میسوزه خواستم که بیاد با اضافه کردن ماده‌ای که تمامیت ارضی ایران رو تضمین کنه به اصطلاح این پایه این منشور رو کامل کنه. در حقیقت میگه که آقا جون ما این ربطی به اساسنامه نداره، ربطی به مرامنامه نداره. این میگه که آقا جون کسانی که میان به عنوان وکلای مردم ایران میخوان در مقابل دولت‌های بیگانه بیستن و میخوان در حقیقت برای تعیین حکومت و رژیم آینده ایران گام‌های مثبت بردارن، اینها بایستی در راستای این ماده‌های بسیار کوچک اما بسیار مهم گام بردارن. یکی از اونها مثلا جدایی دین از دولت هست، یکی از اونها برابری حقوق کامل زن و مرد از هر ایده و مرام و اندیشه و قومیت و ملیت هست، یکی از اونها به اصطلاح مثلا ایجاد آموزش و پرورش رایگان از کودکی تا دوره کامل دانشگاه هست و حقوق‌های بیکاری هست و چیزهای دیگری که اینها بسیار مهم هست. یعنی کسانی که میخوان بیان و دور این محور دوم در حقیقت کانون وکلای مردمی ایران رو تشکیل بدن نمیتونن بیان ادعا کنن که آقای میخوان همچین کاری رو بکنن ولی ثروت ایران رو حاضر نیستن بین مردم ایران تقسیم کنن. یعنی میگن مردم بیاد قدرت رو بدید به دست ما ولی ما هیچ تضمینی به شما نمیدیم. این پای منشور در حقیقت تضمین کننده حداقل هاست و یکی از اون ماده ها این هست که آقا جون هر کسی از به اصطلاح سردمداران رژیم های گذشته که در دزدی مال و منافع
و ثروت مردم ایران دست داشته، بایستی بیاد حسابی کتاب پس بده و نه تنها حسابی کتاب پس بده، بلکه بایستی این کانون هم بره دنبالشون اینها رو پیدا بکنه و پولهایی رو که اینها بردن هر چقدر هم که مشکل هست برگردونه. البته اینی که چقدرش میتونه برگردونه مورد بحث ما نیست، ولی سلطنت طلبه به خاطر پولهایی که به اصطلاح رضا قلدر بزدل برده، یا پولهایی که حاج محمد رضا پهلوی پالانی برده، یا پولهایی که الان دست اینها هست و پولهایی که از طریق به اصطلاح بنیاد پالانی اینها بالا کشیدن و غیره و غیره، حاضر نیست که همچین ماده رو بپذیره. بنابراین محور دوم بیره که ما اعلام کردیم و اینها رفتن به عنوان سند دوم کپی زدن از روش، نمیتونه حاوی این مطالب مهم و اساسی باشه. در حقیقت ماشین اینها یک چرخش پنچر هست، یک محور از این به اصطلاح که دو چرخین برابرش هستن ترک سنگین بسیاری خورده، بسیار سنگینی خورده. حالا میرسیم به محور سوم. محور سوم در حقیقت در درون سلطنت طلبه ها شکاف عظیم ایجاد کرده. اگر یادتون باشه این صحبت در از چند ماه گذشته بوده به طور سنگین به خاطر مسائلی که اتفاق افتاد، قبل از مسئله سیل، بعد مسئله سیل پیش اومده و غیره و غیره. همیشه تلاش ما این بوده که آقا جون تا آخوند سقط نشود این وطن وطن نشود. یعنی هر ایرانی، ما وظیفه هر ایرانی دانستیم، البته این نظر جنبش ایران بانان هست، نظر هر کسی نظر خودش هست و این نظر نظر تلویزیون شما نیست، ما نظر خودمون رو اعلام میکنیم، تلویزیون شما یک تلویزیون آزاد است. منتها حرکت فعالیت ما این بوده که آقا از انداختن سنگ کوچک تا چکاندن ماشه در مقابل یک رژیم فاشیست، یک رژیم دستشانده و یک رژیم به اصطلاح حامی اجنبی و کارکن برای اجنبی، هیچ ایرانی نبایستی ساکت بنشینه. و ما همیشه گفتیم که این رژیم از بد آمدنش تا الانش در حقیقت ادامه دهنده سیستم پالانی بوده، هست و خواهد بود و ضمناً اینها مارزاده های به اصطلاح رژیم گذشته که پالانی ها بودن هستند و هدف اینها این هست که یک چرخ گردون ایجاد کنن، یک زمان شیخ، یک زمان به اصطلاح سلطان شاهنما، باز از دوباره شیخ، باز از دوباره سلطان شاهنما. این محور سومی که ما میگیم خیر بایستی با اینها درگیری سنگین کرد، محوری است که سلطنت طلبه ها به خصوص حاج پسر پالانی، حاج پسر رضا پالانی همیشه اعلام میکنه و کرده که آخوندی هم یک شغل هست، محترم هست برای ایشون و ضمناً هدف ایشون این هست که استیلای اسلام رو در ایران نگاه داره. این شکاف خوبی در حال حاضر در میان سلطنت طلبه هایی که در حقیقت نمیدونستن چه خبر هست ایجاد کرده. آقای نیساری عذر میخوام از شما، چون دوستان دارن روی فیسبوک درباره صحبت های شما می‌نویسن، اجازه بدید که این دوستان رو هم به اصطلاح بخونیم نظراتشون رو. اتفاقا یکی از اینها همشهری من و شما هست، آقای رحیم نگهبان، نوشتن که ایشون میگه رضا پالانی عجب انسان با ادبی. ضمناً خود من متوجه شدم شما به جای سلطنت طلب میگید سلطنت طلبه، که اگر کسی دقت کنه یعنی اینها هم هیچ تفاوتی با این بچه آخونده مزلف های نمیدونم طلبه نداره. باز از اون ور شما رضا شاه رو میگید رضا قلدر بزدل، بعد شاه رو هم به اصطلاح یه جورایی مسئول حکومت امروز میدونید که اینها واقعا فرزندان خلف همون شاه هستن، شاهی که چون ترسو بود، شاهی که چون به خودش اطمینان نداشت فکر میکرد که یه پولی بدم به این آخوندها شاید فردا در جهنم بیان اینا ضامن من بشن. شما بگید چرا فکر میکنید که باید با این لحن صحبت کنید، یعنی به پهلوی، من خودم میگم پلوی، چون اینا باور دارم هر جا برنجی و خوراکی باشه و پولی باشه اینها میرن. و آقای نگهبان عزیز شما هم اگه فردا بیای یه کاری رو توی پابلیک به اصطلاح بهش میگن پابلیک فیگر، مردم بهت اسم میذارن، مردم هم موقع هم با همه اون قدرت ساواک به شاه میگفتن محمد دماغ. یعنی شما نمیتونی مثلا من یه آدم خارجی اینجا نشستم به رئیس جمهور آمریکا میگم شارلاتان،
به خانوادهش میگم خانواده فاسد. تعجب میکنم که شما که آمریکا بودید الان ایران هستید هنوز یاد نگرفتید که آقای نیساری حق داره برداشت خودش رو از این خانواده بگه. وقتی ایشون میگه رضا پالانی، یعنی اینها لیاقتی به غیر از پالون ندارن، حالا عمامه و فلان نبمونه. ضمناً راجع به این شما صحبت کردید که این رضا پولوی هم دست کم از آخوندا نداره، من یه مصاحبه سال 2006 یه جایی سوال کردم از ایشون توی نشنال پرس، اینجا میتونید ببینید روی یوتیوب و اینها. بعد این نادان گفت من هر کاری مردم بگن انجام میدم. من گفتم خب اگه مردم گفتن شما بیا آخوند باشه چه کار میکنی؟ که مون دوستان بعد از برنامه برید نگاه کنید، بنویسید توی گوگل، توی یوتیوب بنویسید سوربی یکم فاصله رضا پهلوی، ببینید. شما توضیح بدید آقای نیساری چرا به این خانواده توهین میکنید؟ به نظر من توهین نیست، این حقیقت از نظر شما، یعنی این دید شماست از این خانواده، ولی توضیح بدید برای اون دوستمون که نوشتن. بفرمایید. بسیارم. ببینید هر کسی لقبی داره و این لقب به خصوص در ایران بسته به کاری است که ایشون میکنه، یعنی برمیگرده به اصطلاح به حرفه‌ای که ایشون داره. مثلا شما یادتون باشه در بازار میگفتن آقای فلان فلان مسگر، آقای فلان فلان قالیباف، آقای فلان فلان مثلا نمیدونم صراف، یا به قول خود شما آقای سربی. خودتون گفتید یه چند مرتبه که این در رابطه با به اصطلاح سرب و این چیزا بوده. این آقای به اصطلاح رضا قلدر بزدل، من میگم بزدل، حالا بعد توضیح میدم که چرا ایشون بزدل بوده. بزدل در حقیقت فامیلیش بوده رضا جولی و فامیل اینها پهلوی نبوده. پهلوی فامیل یک شخصی بوده به نام محمود پهلوی، این رو ازش گرفتن به زور، مجبورش کردن این اسم رو از روی خودش برداره، که ایشون بر اساس تاریخ اعلام میکنه که آقا خیلی خوب از این به بعد به خودم میگم محمود محمودی. این پهلوی رو از اون آقا گرفتن و چسبوندن به نام ایشون. در حقیقت نام ایشون بوده رضا جولی و جل همون چیزی است که روی خر و قاتل میندازن، چون ایشون قاتلچی به اصطلاح سفارت انگلیس بوده و روی قاتل مینداختن. بنابراین این رضا جولی وقتی که به قزاق‌ها میپیونده و غیره میشه رضا قزاق، بعد رضا مسلسلچی، بعد نمیدونم رضا بلان بلان. حتی زمانی که ایشون وزیر میشه زیر چیزایی که نوشته هیچ وقت امضا نکرده رضا مثلا پهلوی، ایشون فقط امضا کرده رضا، ولی یعنی خجالت کشیده که اون اسم فامیل خودش رو بگذاره. بنابراین هر کسی اسم فامیلش رو خودش میذاره و مطابق به اصطلاح کاری که داشته. حالا ما کاری نداریم، ولی بسیار خوب، حالا میگیم خیلی خوب ایشون رفته اسمش رو عوض کرده و گذاشته پهلوی، چرا من به ایشون میگم پالانی؟ حالا من میرسم به اینکه چرا به ایشون میگم پالانی. بگذارید از مسئله احترام ما آغاز کنیم. احترام یعنی چی؟ احترام یعنی اینی که یک افسر به اصطلاح عالی رتبه ایرانی در مقابل یک گروهبان انگلیسی یا یک گروهبان آمریکایی سلام بده، این احترام هست. من در ارتش همین به اصطلاح حاج محمد رضا شاه خدمت کردم، شما هم خدمت کردید. گروهبان خارجی وقتی وارد میشد افسرهای ایرانی برایش سلام میزدن، این درست است؟ این چه احترامی هست؟ چه احترامی هست که یک ایرانی در داخل ایران نمیتونه کتاب اقتصاد بخونه؟ این چه احترامی است که در زمان به اصطلاح حاج محمد رضا پالانی یک ایرانی نمیتونه در سرزمین خودش آزادانه کتاب اقتصاد بخونه، آزادانه در رابطه با اقتصاد مملکت صحبت کنه، اما همه خارجی ها آزاد هستن هم در ایران و هم در خارج از کشور ایران، هر چی که میخوان بگن و هر کاری که میخوان بکنن؟ این چه احترامی است برای مردم ایران؟ این چه احترامی است که 57 سال بر مردم ایران حکومت کرده و هنوز هموطن سیستان و بلوچستانی من پاپتی بایستی به مدرسه بره؟ این چه احترامی هست؟ من که به اصطلاح 3 تا فوق لیسانس دارم، لیسانس نمیدونم فلان دارم، کارهای بسیار سنگین در اروپا کردم، اسم و رسمی دارم، نمیدونم دکتر پرورش میدم، من خاک پاک همون فرزند گرسنه ایرانی هستم.
من پای اون فرزند گرسنه ایرانی رو میبوسم. این چه به اصطلاح سلطان شاهنمایی هست که میخواد نه تنها بر افسران ایرانی آقایی کنه، بلکه اونها بایستی در مقابل گروهبان آمریکایی سلام بدن و ضمناً فرزند ایرانی رو پس از 57 سال بندازه به اصطلاح گیر رژیم به اصطلاح ملاها. حالا یه صحبت جالبی داشتم با همین پالانی ها، بحث این بود که بله آقا حاج محمد رضا کار بسیار خوبی کرده که همه روشنفکرا رو مینداخته توی زندان. خیر، همچین چیزی نبوده. شما نگاه کنید در زندان ساواک هر کسی که سرش به تنش میارزید و امکان داشت که خطر ایجاد کنه و در راستای سیاست اربابان اینها نبود سریع اعدام میشد. گل سرخی که به اصطلاح در نظر من، خسرو گل سرخی در نظر من به اصطلاح یک سیاستمدار آشفته فکر بود، یک سیاستمدار بود که اصلا نمیدونست آقا چپ چیه راست چیه، کدام چپی است که حاضر هست از نمیدونم حسین اونجوری نام ببره، از علی قمکش اونجوری نام ببره. من در سن 18 سالگی علی رو علی قمکش حساب میکردم، ولی ایشون که یک سیاستمدار است که گرفتنش میخوان اعدامش کنن، میخواد درس زندگی رو از حضرت علی یاد بگیره. اینا سیاستمدار، ولی ایشون اعدام میشه علارغم این آشفتگی فکری و سیاسی. اما تمام کسانی که به رهبری ایران پس از انقلاب 1357 رسیدن که در زندانهای به اصطلاح هتل‌های رژیم حاج محمد رضا پهلوی هم به اصطلاح بودن، الان توی سر قدرت هستن، از بازرگان گرفته حداد عادل که اصلا توی دفتر خود فرح دیبا به اصطلاح رایزن اینها بوده، به اضافه ده ها آدم دیگر که الان در صدر قدرت هستن و یا بودن و همکار اینها بودن. حالا این چه احترامی داره من بیام به اینها احترام بذارم که آقا ریدمان تاریخی زدید به مملکت من، 57 سال حکومت غلط کردید، بعد رها کردید به این ملاها، میشه 97 سال، 3 سال هم حالا بگیم در بدر این ور اون ور بودیم. در حقیقت این 100 سالی هست که فرزند ایرانی نتونسته 100 سال سازندگی کنه. اینها در خدمت اجنبی هست، در خدمت بیگانه هست، هر کی میخواد بره احترام بذاره بره اینها احترام بذاره، ولی برای فرزند و پدر و مادر گرسنه درون ایران اینها تنبون نمیشه، اینها کفش نمیشه، اینها زندگی نمیشه. ما بایستی 100 سال 200 سال دیگه زحمت بکشیم که اون 100 سالی رو که اینها خراب کردن درست کنیم، اون وقت هنوز 200 سال از کشورهای دیگه عقبیم. توی سرشون بخوره این احترامی که بایستی به اینها بگذارن، هیچ احترامی اینها ندارن. حالا اون آقا به اصطلاح رضا قلدر بزدل، شما برید تاریخچه این رو بخونید، انقلاب مشروطه درست یا غلط، کمبودها و یا به اصطلاح درستیهاش، بحث من این چیزا نیست، بحث من جنگ مصدقی و غیر مصدقی و نمیدونم حاج محمد رضا شاه و غیر و اینها نیست، بحث من این هست که آقا انقلاب ایران، انقلاب مشروطه ایران بسیار شدت داشت، اهمیت داشت، نمیدونم 10 سال 20 سال طول کشید از بعد به شروع تا آخرش. من از شما سوال میکنم که احترام میذارید به رضا قلدر بزدل، ایشون کجا بود؟ در کجای تاریخ انقلاب مشروطه شما نقش به اصطلاح رضا قلدر بزدل رو پیدا میکنید؟ غیر از این که در قزاق ها بود، فرمانده قزاق بود و از پشت به انقلابی های ایران به اصطلاح تفنگ میکشید و شلیک میکرد. هیچ شکی در این ندارم و هیچ شکی هم در تاریخ این رو ثابت کرده و تاریخ این رو نشون میده. اگر غیر از این بود، خودش که این همه کتاب به اصطلاح پهلوی ها در رابطه تاریخ خودشون نوشتن، فکر میکنید کم داشتن که بیان خودشون هم بگن که آقا ما هم بودیم؟ خیر، نبودن. اینها در حقیقت نماینده و دست نشانده بیگانه بودن و هستند و خواهند بود. بنابراین از لحاظ برای من هیچ احترام اینها ندارن و این سیستمی هم که سر کار اومده در حقیقت سیستمی است که از سالهای 1930 تا 1950 آمریکایی ها به صورت بسیار سنگین و حساب شده برنامه‌اش رو ریختن برای مملکت‌های مثل مملکت ما. اونها اومدن در حقیقت جایگزین منافع انگلیس شدن یا منافع انگلیس در ایران رو بین خودشون تقسیم کردن، به ویژه بعد از جنگ جهانی دوم که انگلیس شکست در حقیقت از لحاظ سرمایه شکست خود و ورشکست شد، آمریکایی‌ها اومدن بیشتر این منافع رو با هم تقسیم کردن با انگلیسی‌ها. بنابراین در درون ایران ما با آمریکا و روس و انگلیس طرف هستیم و اینها میشینن برای ماها نقشه میکشن به اصطلاح، کما اینکه به جاش ما به اصطلاح اپوزیسیون ها توی سر هم بایستی بزنیم، بایستی تلاش کنیم که چجوری نقش
به اصطلاح مخرب و کوبنده این پالانی ها رو افشا کنیم، چگونه نشون بدیم که مجاهدین یک پاشون به اصطلاح ریششون دست اجنبی هست، ولی این اجنبی ها، ولی همین بیگانه ها از سالها به خصوص بعد از جنگ جهانی دوم در حقیقت نقشه های سنگین کشیدن، در حقیقت دستور دادن به نوچهشون حاج محمد رضا فلانی که ایشون تا میتونه حوزه های علمیه قم رو گسترش بده، و کما این که یک ارتش به اصطلاح تقریبا چندین هزار نفری از آخوند تربیت کرده بود، و همین ایشون اضافه بر حوزه های علمیه قم رفته در کشورهای غربی به ویژه آلمان و جاهای دیگه حوزه علمیه قم راه انداخته، حوزه علمیه قم آلمان رو که رژیم جمهوری اسلامی ایران راه انداخته، که ضمناً بنیاد پهلوی رو که در حقیقت مال و منال مردم ایران بود و ایشون دزدیده بود، اونها هم وقتی شما مرانامه و اساسنامه‌اش رو میخونید در حقیقت میگه که آقا همه رو بدید به این آخوندها تا میتونید منافع اینا استفاده کنید برای تثبیت اسلام. بنابراین سلطان شاهنما و شیخ و آخوند که در حقیقت هدفشون استیلای نگاهداری از استیلای اسلام بر ایران هست، و این نگاهداری از استیلای اسلام بر ایران سیاست اجنبی هست از سالهای 1930 به بعد، به ویژه از جنگ جهانی دوم به بعد، بر علیه منافع مردم ایران هست، و هر کسی، این سنگ محک هست دوستان هموطنان، هر کسی که در حقیقت در راستای حفظ و نگاهداری استیلای، ببین نمیگم نباید مسلمان باشی، در میگم حفظ و استیلای اسلام بر ایران، بر فرهنگ ایران، هر کسی که در این راستا گام برمیداره مطمئن باشید که اجنبی و دستشان دست، یعنی یا اجنبی هست یا خودفروش به اجنبی هست، در بهترین حالاتش فریب خورده بیش نیست، و اکثر سلطنت طلبه ها اینها به اصطلاح فریب خورده هستن. طلبگیشون هم به این دلیل هست که تا با اینها صحبت میکنی و حقیقت تاریخ رو میگی، میخوان این طلبه های اسلامی برای شما تفسیر بکنن که آقا تفسیر نمیدونم سوره، مثل این که الله اینها اقدر بی سواد بوده که نمیتونسته، اقدر ناتوان و نادان بوده که نمیتونست خودش در یک جمله به من مثلا احمق زاده خودش یک چیز رو بفهمونه، حتما بایستی یک جوری مینوشته که لازم باشه یک احمق دیگری بیاد این رو برای من تفسیر کنه، یه همچین چیزایی هست. حالا بگذاریم، و این در این رابطه، در رابطه با دموکراسی، اینها هیچ اعتقادی به دموکراسی ندارن. ببینید دوستان، مسئله همه بر سر دعوا بر سر لحاف ملا نصرالدین هست. ایران سرزمینی هست که 10% به اصطلاح دارایی دنیا درش هست، سرزمینی هست که 1% جمعیت دنیا درش زندگی میکنه، اما سرزمینی هست که بنا به موقعیت جغرافیایی خودش اگر مردم ایران پا بگیرن، اگر روی دموکراسی ببینن، اگر بتونن خودشون آموزش و پرورش ایرانی ایجاد بکنن، این در حقیقت این منطقه خاورمیانه رو که یکی از ثروتمندترین مناطق دنیا هست از دست دولت‌های بیگانه میگیره. بنابراین اگر فردا یک کسی بیاد و اعلام کنه که آقا من میخوام بزرگترین حکومت کمونیستی دنیا رو، محکمترین حکومت کمونیستی دنیا رو در داخل ایران ایجاد بکنم، مطمئن باشید به ضرر منافع ایران هست. چرا؟ برای اینکه این میخواد با ایجاد دیکتاتوری جلوی پرورش و رشد فرزندان ایران رو بگیره. بنابراین برمیگردم به این سه محور. محور اول تمامیت ارضی ایران. پالانی ها در 57 سال تا تونستن دادن. وقتی به آقای پالانی گفتن چرا به اصطلاح بحرین رو میدی، گفت آقا این یک سرزمین بسیار بی ارزش است، مرواریدهاش تموم شده و ضمناً ما میخوام بدیم بره. آقای حویدا در آمد گفت این دختر ماست، نمیدونم طلاقش دادیم رفته یا یک همچین چیزی، دادیم به یکی دیگه رفته. بنابراین یک همچین کسانی نمیتونن بیان از منافع من شما دفاع کنن، نمیتونن بیان از تمامیت ازیر میگن همچین چیزی رو، باید همچین ادعایی بکنن، ولی عملا ثابت کردن که اهل این کار نیستن، چون کار هر کس نیست خرمن کوفتن، گاو نر میخواهد و مرد کهن، و اینها مرد کهنش نیستن. حالا بعد در رابطه با بسیار مسئله مهمی، همین آقای حاج پسر رضا فلانی بارها گفته که آقا جون مهم نیست برای من که نمیدونم شاه بشم یا رئیس جمهور بشم، منتها در رابطه با به اصطلاح سیاست خارجی ایران بایستی من شخصی باشم که با این به اصطلاح دولت ها و شرکت های گوناگون میشینن و صحبت میکنن. حالا من قبلا برای شما گفتم در یک برنامه
که در نیروگاه اتمی کار میکردیم در قسمت سفارشات به اصطلاح لوازمی که بود، اون دستگاهی رو که به اصطلاح قیمتش شاید 9000 یورو به اصطلاح مثلا مثل 9000 پوند امروزی یا یورو امروزی 10000 یورو امروزی یا بگیم حالا مثلا 15000 دلار بیشتر نبود، این آقا یواش یواش رسید به 200 میلیون. یارو آلمانی اومده به من میگه آقا جون این چه سیستمی است، این چه حکومتی است که به ما گفتن 90 میلیون باید بریزید به حساب پسر شاه، اینقدر میلیون باید بریزید به فلان حساب برای خرید یک دستگاه. مگه رهبر یک مملکت میتونه کمیسیون بگیره؟ حالا ایشون هم حاج پسر رضا پالانی اومده میگه آقا جون اگر مثلا گرفتیم برای من مهم نیست که نام من رو شاه بذارید یا جمهور بذارید یا هر چیزی، فکر میکنه ایران هم مثل مصر هست که بیاد مثلا 20 سال رئیس جمهور بشه، منتها من رو بذارید در رابطه با سیاست و به اصطلاح گفتگو و بستن قراردادها با کشورهای خارجی. زرشک، همچین چیز غیر ممکن هست. بنابراین این سه محور بسیار مهمی هست. اینا اومدن کپی زدن. حالا مسئله مهم این هست اگه یادتون باشه چندی پیش اینها یک سازمان ایجاد کردن به نام ققنوس. پرسش این هست که اگر شما ققنوس ایجاد کردید دیگه کپی زدن از این برنامه سه محوری جنبش ایران بانان چی هست؟ اگر این برنامه رو کپی زدید که بگید آقا جون فقط اونها نیستن ما هم هستیم، این برنامه سه محوری در راستای همون صحبت به اصطلاح ماشینی که کردم بایستی چرخش سر جاش باشه، فرمونی سر جاش باشه، شیشه هایش سر کار باشن، موتورش درست کار بکنه، جهت حرکتش درست باشه، سوختش درست باشه، بدنش درست کار کنه، نه مثل این ماشینایی که به اصطلاح در اینا ساختن آدم کشی باش را میفته، همچین چیزی نبایستی باشه. بایستی این BMW BMW یا مثل ماشین بنز حتی بهتر از اونها کار کنه، ولی شما نمیتونید یک ماشین قرازه رو به نام اون بیاد تحویل مردم ایران بدید. در حقیقت شما اون پای منشور یک پارچگی ایران رو ببینید چقدر عجیب هست آقای سربی. اینها ما وقتی که اعلام کردیم پای منشور رو، دو سازمان در عرض کمتر از 24 ساعت با خواندن اون منشورها، یکی از درون ایران و یکی برون مرز، اومدن و اعلام کردن که آقا ما این برنامه رو کامل میپذیریم، بسیار عالی هست، در راه منافع ایران هست. یعنی در حقیقت یکی از اون سازمان ها مدعی رهبری مردم ایران هم هست و این پای منشور همه رو زیر علامت سوال میبره، ولی اینها چون خواستشون منافع مردم ایران اولین خواستشون هست، این پای منشور رو پذیرفتن. همه سازمان های درون خارج اگر واقعا اپوزیسیونی برای منافع مردم ایران هستن بایست این پای منشور رو بپذیرن و شرکت کنن. اون محور سوم بدون اون ما نمیتونیم حرکت کنیم. جواب زور رو فقط زور میتونه بده. وقتی توی خیابون فرزند ما رو میگیرن و توی سرش میزنن، ما بایستی با زور مقابله کنیم. این صحبت این که اگر زدن توی گوشت سرتو برگردون بزنن توی اون گوش دیگرت، این صحبت رو مسیحیت مدتها ادامه داد، زیر ستم مسلمانها کشته های بسیار داد، تا بالاخره یکی از پاپای اینها اعلام کرد که آقا این سیاست رو ما کنار میگذاریم، از این به بعد بایستی دفاع کنیم، اگر زدن بایستی بزنید دندان به جای دندان. ما هم الان در یک همچین حالتی هستیم در رابطه با این رژیم فاشیستی و به اصطلاح آدم کش. هیچ دولت بیگانه‌ای، هر کی اومد یقتون رو چسبید بفرستید اشتراق آقای فرزاد نیساری، بگید آقا جون وکیل ما آقای فرزاد نیساری است، ما هر کاری که کردیم برید ایشون رو بگیرید، ایشون به ما گفته ما انجام دادیم. یعنی باید در موقع زندگی رو بر اینها تنگ کرد. بچه های ما در داخل ایران گرسنه هستن و توی قبر میخوابن. اینها به اصطلاح مارزاده هاشون رو فرستادن در خارج. شما دیدید دیگه چه حال و حالی برای خودشون رو انداختن. اینها کارهای درستی نیست. بنابراین اون سه محور بایستی حرکت کنه و این سلطنت طلبه های فلانی توی این سه محور در هر سش مردود خواهند شد، کما اینکه در به اصطلاح سیستم های دیگر هم مردود شدن. اما در باطن در ادامه سیاست های بیگانه که در حقیقت ضعیف کردن نیروی اپوزیسیون ایران هست، در حقیقت پراکنده کردن نیروهای اپوزیسیون ایران هست، دو سازمان در حال حاضر پیشی از همه گرفتن، یکی سلطنت طلبه هستن، یکی سازمان مجاهدین، و پشت سر اینها سازمان هایی هستن که در حقیقت دست پرورده محمد رضا بودن که حزب توده باشه و به اصطلاح چریکای فدایی در خدمت بود.
خیلی ممنون. یه دوستی از آلمان نوشته که اصلا فرض میکنیم که شما برانداختی با میبودی و نوری علا و احمد رفعت و شهرام شالاتان و مریم و مسعود و یا حسین میر حسین چه میکنی؟ یه دوست دیگه هم پیام خصوصی فرستاده که حرفهای شما درست کپی حرفهای آقای بهرام آبتین هست و آقای بهرام آبتین در چند سال گذشته به جایی نرسیدن، شما چرا فکر میکنید که این جنبش شما به جایی میرسه؟ یکی دیگه هم نوشته که آیا خبر دارید که آقای حسن شریعت مداری هم جنبشی رو آغاز کرده و این همه جنبش به قول معروف همه رهبر و هیچ کس دنبال رول نیست؟ نظرتون درباره این سه موضوع چی هست؟ بله، اینا همه سوالهای بسیار به جایی هست و درست. ببینید، هدف اجنبی هم همین هست که در حقیقت با ایجاد صدای من میپیچه. نه، من اینجا صدای شما رو دارم. اونجا اگه چیز صدای خودتون رو کم کنید وقتی صحبت میکنید. من همه چی رو خاموش کردم. بله، بفرم. همه چیز اینجا خاموشه. بسیار، ببینید، اینا صحبت های بسیار به جایی هست. بر همین اساس هست که شباهت گفته های من و شباهت گفته های دیگران هیچ مسئله مهمی نیست. البته که مهم هست، ولی به اصطلاح ثابت کننده درستی و یا نادرستی گفته های من نیست. در اینه که هر کسی به اصطلاح هر کس و ناکسی اومده و ادعای رهبری مردم و ایران رو میکنه، باز اون هم شکی نیست. درست، صحبت من برعکس این مسئله است. ببینید، در زمان شاه و در زمان مارزاده هاش به اصطلاح این رژیم، درست حرکت مشابه هم بوده. شاه اومد با ایجاد یک سازمانی به نام سازمان کمونیست انقلابی، در حقیقت یک سازمانی ایجاد کرد و بر اساس اون کسانی رو که روشنفکر و به اصطلاح تمایلی به چپی داشتن، اینها رو جمع میکرد، بعد تحویل ساواک میداد. حزب توده رو به اصطلاح پس از این که داغون کرد، از دوباره سرپا نگاه داشت و بسیاری از رهبران سازمان دیگر رو هم از طریق همون حزب توده دست نشانده خودش به اصطلاح تحویل جوخای اعدام میداد. حالا و چریکای فدای غیره رو هم به اصطلاح خودش تربیت میکرد. من یادم هست زمانی که در ارتش در ژاندارمری بودم، نشریات مکتب اسلام رو خود به اصطلاح دانشکده افسری در چاپخانه دانشکده افسری در تهران چاپ میکرد و کتب به اصطلاح اسلامی حوزه علمی قم رو هم همون چاپخانه در چاپ میکرد و در ایران پخش میکرد. اما کتاب رساله آقای خمینی رو که درش توبت میکنه و میگه آقا برید با بچه با نوزاد نمیدونم بچه نوزاد هم اشغال بکنید و نمیدونم لمسش کنید و فلانش بکنید، اینها، اون رو چاپ نمیکرد، دست مردم بده که مردم بفهمن آقا این خمینی چه گاوی هست که اومده به اصطلاح مردم رو به بیراهه ببره. حالا کاری نداره. بنابراین سیاست این رژیم هم که اومد سر کار، باز به همین ترتیب که آقا بیاد توی خیابون هر کس بیاد یه چیزی بگه، نمیدونم هر کسی که توی خیابون بلند شد گرفتن بردن و فلان کردن. بحث ما این است که آقا این رهبریت در درون ایران تنها از آن مردم ایران هست. برای همین هست که سبتیتر به اصطلاح فیسبوک من هست مردم سالاری و مردم شاهی. رهبریت از آن مردم ایران هست. بنده خاک پای مردم ایران هستم. بنده خدمتگزار و به اصطلاح سرباز وظیفه مردم ایران هستم. در جاهایی نوشتم من کاندید پادشاهی و کاندید ریاست جمهوری هستم، ولی اون در مقابل سلطنت طلبه هاست که میگن کسی دیگری نیست و در مقابل مجاهدین که به اصطلاح رئیس جمهور منتخب خودشون یا هر کسی دیگری رو انتخاب کردن، اون رو به اون دلیل گذاشتم. ولی در رابطه با مردم ایران، در رابطه با مردم ایران تنها همون محور دوم که میشه کانون وکلای فرهیختگان ایران هست که رهبریت میکنه برای دوران گذار. مردم انتخاب میکنن که آیا رهبرشون کی هست کی نیست. شاه هست، رئیس جمهور هست، اساسنامه‌شون بلان هست، فلان هست، اونا رو مردم تعیین میکنن. بنابراین ما بایستی از این حالت اینی که آقای شریعت مداری، آقای مریعت مرداری، آقای نمیدونم کروبی یا هر کسی دیگری، ما به این آقا ماقاها هیچ کاری نبایستی داشته باشیم. هیچ کس نبایستی ببینه که آقا جون آقای فرزاد نیساری چه ادعایی میکنه
نمیدونم مدعی رهبری هست یا مدعی رهبری نیست، اینها رو بایستی بذاریم کنار و ببینیم اون پای منشور که در حقیقت رهبریت مردم و ایجاد حاکمیت قانون رو میکنه، اون هم نه هر قانونی. ببینید آقای بهرام آبتین میگن ایجاد حاکمیت قانون، بسیار عالی، ما همواره این بحث رو با همدیگه کردیم، ولی ایشون هم پذیرفته که آقا نه ایجاد حاکمیت قانون، هیتلر هم قانون داشته، آقای جمهوری اسلامی هم الانه تا یقشو میچسبن و میگن آقا چرا زندانی میکنی، میگه آقا جون اساسنامه و مرامنامه مملکت میگه هر کسی که این کار رو کرد برخلاف قانون هست، گرفتم کردم توی زندان. غربی ها میگن خب بسیار خب، پس اگر کارهای غیرقانونی میکنن برید بکنید این کارها رو. بنابراین چه قانونی؟ اون قانونی که در اون پای منشور یک پارچگی هست. بنابراین وقتی که آقای شریعت مداری یا هر کسی دیگری این خوبیه، این سه محور حرکت ما عدم تشابهش با دیگران در همین هست. هموطنان گرامی شما این رو بخونید، بایستی درش منافع فرزندان ایران، زنان ایران، خانواده‌های ایران، پدران، مادران، دختران ما، پسران ما، آیندهشون تأمین شده باشه، در این منشور هست. اگر آقای شریعت مداری و یا هر کسی دیگری میاد مدعی میکنه که همچین چیزی رو داره، نمیتونه بر اساس اون ادعای رهبری بکنه، برای اینکه در اون میگه رهبری از آن مردم ایران هست. ما این مسئله رو از این که یک شخص رهبر باشه بایستی بکشیم بیرون و این رهبریت رو بایستی به اصطلاح قانون شمول بکنیم. بنابراین مادامی که ما این رو درک نکنیم، هنوز یه روز میفتیم دنبال حاج پسر، حاج رضا پسر پالانی، یک روز میفتیم دنبال آقای شهرام آمایون، یک روز اینا هر چیزی که میخوان بگن، هر کسی که هستن بگن، هر سخن به اصطلاح زیبایی که میخوان اعلام کنن، مادامی که اون حداقل های منافع مردم ایران و بچه های ایران رو قبول نکردن و امضا نکردن و روش تبلیغ نکردن، کاسه زیر نیم کاسه اینها هست. و ضمناً حتی اگر هم کردن، من خودم این رو نوشتم با کمک دو نفر وکیل، من خودم این رو نوشتم، حتی اگر من زیر این رو امضا نکردم نبایستی اطمینان کنید. حتی اگر همه اینها پیش جلو برفت و درست هم انجام شد و همه پشت این صف کشیدیم، به هیچ وجه ملت ایران نبایستی به یک نفر اتکا کنه. چرا؟ برای اینکه اگر اون یک نفر افتاد، مملکت هم باهاش میره. بنابراین بایستی تکیه‌گاه ما و رهبریت ما یک رهبریت مردمی، یک رهبریت مردم سالار باشه، که ایرانی بدونه که آقا میتونه بیاد در وسط خیابون در ملای عام درست مثل کشورهای خارجی، مثل آدم وایسته صحبت کنه، حرفش رو بزنه، در پارلمانش گفتش رو بکنه، بدون این که منتظر باشه یکی بیاد بزنه توی سرش، یکی بیاد بگه نمیدونم پارلمان شما طویله است چون خودش جلی بوده آقای رضا قلدر بزدل، و یکی دیگه بیاد بگه آقا جون آقای همین حاج محمد رضا پالانی در تأسیس مجلس به اصطلاح چیز حزب رستاخیز با انگشت بگه که آقا این یک حزب هست که بر اساس و پایه‌ها و موازین اصولی و اساسی اسلام تدوین شده، توی سرش بخوره. در ایران ما یهودی داریم، در ایران ما غیر اسلامی داریم، در ایران آدم غیر مذهبی داریم، همه اینها آزاد هستند که بیان و بایست از منافع اینها دفاع بشه. حالا این صحبت دموکراسی که شما کردید صحبت بسیار جالبی است. دموکراسی برای چی؟ حد اکثریت. با یکی از همین پالانی ها صحبت میکردم، میگفت آقا، میگفتم خیلی خوب، شما از خر شیطان اومدی پایین و حاضر شدی که به اصطلاح با زور با این آخوندها روبرو بشی، خب بعدش چی؟ گفت نه، ما روبرو میشیم، اینها رو از بین میبریم. گفتم خب بعدش چی؟ گفت بعدش هرچی که مردم خواستن. گفتم بله، مردم میان میگن که آقا جون رأی به اکثریت بگیریم، حالا یک آخوند گوه دیگری میخوام بزنیم سر کار، شما میپذیری؟ گفت نه. گفتم پس منظور چیه؟ گفت نه، در اون صورت حاج پسر رضا میاد سر کار و توی سرش بخوره. ایشون در اومده گفته که شو آخوندی شغل بسیار محترمی هست، برای ما همچین شغلی محترم نیست، چون این شغل همون شغلی هست که در حرم به اصطلاح حضرت رضاشون الان دارن جتون میفروشن که ما میدونیم چه خبر هست. هر کسی که ادعای احترام میکنه بایستی بیاد بگه که به کسی که به اصطلاح شهر نو رو در تهران راه انداخت و فاحشه خانه ها رو در شهرهای ایران راه مینداخت اما از ساختن مدرسه با سر باز میزد، اون کسی که 75,000 مسجد ساخت اما فقط 4-5 دانشگاه بیشتر نساخته بود، با اون به کدومی که بایستی احترام گذاشت؟ صحبت من آقای سوربی این است، ما در
شیراز بیمارستانی داشتیم به نام بیمارستان نمازی. یادتون باشه. بله بله. همین بیمارستان کسانی که بیمارستان نظامی رو ساختن، من مطمئنم که پدر شما هم در ساختن اون این کارا رو کرده، چون مدت ها قبل با پدرم صحبت میکردم، چون پدرم هم خودش پیمانکار بود، اتفاقا اسم شما رو و پدرتون رو یعنی اسم پدر شما رو میدونستم، میشناخت و میگفت که بله ایشون هم کامیوندار بود و غیره و فلان اینا، و این هم روی این پروژه کار کردن. دانشگاه شیراز که دانشگاه پهلوی و خود بیمارستان رو، اینها رو همون خانواده های نمازی و به اصطلاح انجمن های خیریه و کسانی که در شیراز با این خیریه کار میکردن اونها ساختن. ولی نه خیر، ایشون اومدن گفتن که خیلی دانشگاه با دانشگاه پهلوی بشه، فشار گذاشتن که بیمارستان هم بایستی بیمارستان پهلوی بشه، که اونجا با مردم روبرو شدن و قبول کردن که خب اونجا رو فعلا بذارید بیمارستان نمازی و فلان فلان. خب ما احترام به کی بذاریم؟ این همه مسجد ترافی ساختی ولی به جاش دانشگاه میساختی، به جاش مدرسه میساختی، چطور هست که 57 سال گذشت و هنوز بچه های ما با پای پتی میگردن؟ یعنی از کجا اومده؟ یعنی این که در عرض 40 سال گذشته اینها، این به اصطلاح رژیمی ها رفتن تمام اون مدارسی رو که حاج محمد رضا پالانی ساخته خراب کردن؟ میشه همچین چیزی؟ بعد شماها نگاه بکنید، اکثر این کسایی که میان به ما میگن آقا چرا احترام نمیذارید، در کشورهای غربی دارن زندگی میکنن و غرب رو دیدن که چه جوری ساختن. آقا با دست خالی شما برید به ساختمان ها و سازه های درون ایران در زمان ساسانی ها نگاه کنید، از لحاظ معماری به اینها نگاه کنید، اصلا در شگفت میمونی که آقا جون این همه جوان در ایران، وقتی من میگم اینا اجنبی هستن، این همه نیروی جوان در ایران بیکار نشسته و ثروت ایران رو اینها به اصطلاح خرج زرادخانه های اجنبی میکنن، ولی جوان ایرانی بیکار نشسته و هنوز دهات و جای دیگرش بی خانمان نشستن و روی پشت خام گل و نمیدونم توی شلوگل زندگی میکنن. ولی شما در غرب دیدید که چجوری حتی با دستهای خالی چجوری ساختن اینها رو؟ چه کسی قلبش برای ایران میتپه؟ چه کسی احترام مردم ایران رو نگه داشته؟ منی که میخوام همچین سازندگی ایجاد بکنم، مایی که میخوام همچین سازندگی ایجاد بکنیم، یا حاج رضا پالانی که علارغم داشتن یک ارتش نیم میلیون نفری، اگر من یک ارتش 10,000 نفری امروز داشتم، ایران رو با آتش، این رژیم جمهوری اسلامی رو با آتش میکشیدم. ولی ایشون نیم میلیون ارتش داشت، دو دستی گذاشت در اختیار به اصطلاح مارزادهاش کرد، به خاطر اینکه این سیاست برای ما کاملا شناخته بود. هیچ قومی به جز قوم قشقایی و قوم کرد بهتر از دیگران و سریع‌تر از دیگران ماهیت این رژیم جمهوری اسلامی رو نشناخت. برای اینکه اولین کسانی رو که اینها بهش حمله کردن همین دو قومی بودن که میتونستن سرپاشون بیستن و هنوز اسلحه در اختیار داشتن. بنابراین ما اینها رو میشناسیم و احترامی رو هم برای کسانی که مارزاده به اصطلاح گذاشتن و تخم مار در خونه مردم کاشتن، هیچ هرگز نبایستی احترام گذاشت. شما احترام برای کسی میذاری که خانه ساز هست، مردم ساز هست، مملکت ساز هست، نه کسی که مال منال مردم ایران رو به باد میده. بسیار ممنون آقای نصاری، خیلی ممنون. چون به لحظات آخر برنامه رسیدیم، اجازه بدین از دوستان خواهش کنم، من این تصویر فیسبوک شما رو نشون دادم قبلا، که اگر سوالی دارن یا نظری دارن با خیلی ساده به اسم خودتون فرزاد نیساری، یه دونه دیگه هم هست فرزاد نیساری دوستان، تماس بگیرن و امیدوارم در برنامه آینده بتونیم بیشتر با هم صحبت کنیم و اونها هم نظرات خودشون رو بتونن در تلویزیون مردم مطرح کنن. از اینکه با ما بودید از شما ممنون، متشکرم، بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. سپاسگزارم و خیلی ممنون از وقتی که به من دادید. زنده و پیروز باشید. خیلی ممنون. دوستان عزیز، با آقای فرزاد نیساری بودیم، ایشون قشقایی هستن و توی فیسبوکشون هم اگه نگاه کنید اونجا حتی نمی‌نویسن که از کدام کشور الان هستن، چون هنوز دل و وجودشون در شیراز و استان فارس هست. خب دوستان عزیز، اجازه بدید همینجا ما از شما خداحافظی کنیم و امیدوار باشیم که جمعه حالمون بهتر باشه، حال و روز شما هم بهتر باشه و بتونیم با هم با دوستی، با مهر و محبت صحبت کنیم. هیچ وقت قرار نیست که به نظرات
یکدیگر احترام بذاریم، ولی وقتی یه نفر صحبت میکنه گوش میدیم، تأمل میکنیم، تحمل میکنیم، تفکر میکنیم، بعد یا قبول میکنیم یا نه. در حین برنامه دوستمون نشدود خانم لیلا میلانی شکایت کرده که شما بلاکش کردین. گفتم والا ما چجوری بلاک کردیم که ایشون 18 تا کامنت نوشته. خانم لیلا میلانی گاهی وقتی مثل که نمیدونم سیستم هایتکش به لوتک تشکیل تبدیل میشه و متوجه نیست که فیسبوک چجوری کار میکنه. فیسبوک دیدید سعید با هوشیاری گفت که من پیامم رو برداشتم چون نسبتاً طولانی بود تا دیگرون بتونن پیام بذارن. شما وقتی به همین خاطر به دوستان میگم هی چپ و راست هر تا طرف یک کلمه میگه شما هم یه جمله ننویسید. هر کسی به خودش بگه خب من یه بار دو بار کامنت گذاشتم بس دیگه برای امروز. چون اصلا بعضیا میگن آقا ما نمیذاریم کامنت. میگم چرا؟ میگه خب یه عده هستن دیگه اینا به اصطلاح رگولار، یعنی کارشون شده همین. این مشکل متاسفانه در سیستم تلفن هم بود. من امیدوارم یه روزی برسه که ما بتونیم کامنت های فیسبوک رو هم مثل یوتیوب برداریم. فقط اگه کسی اینقدر برای خودش و برنامه ارزش قائل بود که ایمیل کنه، ما به وسیله ایمیل کامنت های اونا رو بخونیم که اینجا از اون صورت کلکل و اینها بیرون بیاد. از یکایی که شما دوستان عزیزان ممنونم که با ما بودید. امیدوارم سالم باشید، شاد باشید و اگر هدفی دارید هدفتون رو مشخص کنید. برای رسیدن به برنامه به اون هدف باید برنامه داشته باشید، باید وسیله داشته باشید. همینجوری نمیشه و دیدید اونایی که هدف داشتن رفتن 15 سال 17 سال منتظر شدن 25 سال از 32 تا 57 و آمدن سر موقع برنامه شون رو اجرا کردن و سایر نفراتشون رو داشتن. همین مسجدهایی که آقای نیساری میگه، این مسجدها پایگاه های اونها بود که امروز شما با این همه وسایل ارتباط به اصطلاح اجتماعی نمیتونی دو تا پایگاه برای خودت درست کنی و اونها هزاران مسجد داشتن. باز آقای نیساری نکته خیلی قشنگی رو گفت، گفت کدوم مدرسه ای رو اینا آمدن خراب کردن؟ بله اینا نساختن، خاک بر سرشون، میتونستن بسازن. جهاد سازندگی اولی که درست شد خیلی عالی بود، ولی اینها مدرسه ساخته شده اینا هم خراب نکردن، نبود، دروغ گفتن به مردم، گفتن 2500 تا مدرسه میسازیم که خود اون سوال بزرگی بود، چرا تا امروز نساختیم که یه مملکت احتیاج به 2500 تا مدرسه داشته باشه و از صدقه سر جشنهای 2500 سالگی که دوستان یهودی غالب کردن به این نادان ما میخوام 2500 تا مدرسه بسازیم. برین عکسایی رو که سپاه بهداشت و سپاه دانش و اینها گرفتن ببینید اونا کجا درس میدادن. داداش خود من توی آبادان توی دهی به اصطلاح به بچه ها درس میداد، مدرسه ای که نبود که، باید از کت خدا اجازه میگرفتی من میتونم پشت این خونه نمیدونم فلان چهار تا بچه جمع کنم درسشون بدم. خراب بود دوستان، قبول کنید خود این رضا پهلوی نادان با همه نادانیش بارها اقرار کرده، گفته اگه اشکالی نبود که مردم انقلاب نمیکردن، ولی انقدر پوفیوزه که نمیاد بگه اشتباه ها این بود و من میخوام جبران کنم، چون مفتخوره، چون پلویه، پهلوی نیست. کسی که فامیل بره بدوزه حاصلش این میشه که یکی میاد بهش میگه پالانی، یکی بهش میگه پلویی و اینا باید برگردن به همون جولی و اینها. بعضی از دوستان اصلا مراعات نمیکنن در گذاشتن کامنت. خدا پدر شما رو بیامرزه، جانا سخن از زبان ما میگویی. بله اون وقتا حتی تو تلفن ما میگفتیم آقا خودتونم محدود کنید به مثلا دو بار ماکسیموم. طرف زنگ میزد 5 دقیقه حرف میزد، همچین که قطع میکرد ما یه حرف زدیم دوباره همون زنگ میزد و بعضی هاشون رفته بودن از این تلفن ها خریده بودن که ریدایل میکرد دیگه، نمیخواست اینجوری چیز کنی. خب اون زودتر میومد، بعد دیگران میگفتن آقا این پول میده پارتی بازی میکنه که زود میتونه بیاد، ولی ما انگشتمون دیگه ساب رفت از بس زنگ زد. والا نمیدونیم، از شر تلفن راحت شدیم الان اسیر کامنت شدیم. بازم ممنونم، با امید روزهای بهتر و آینده ای روشن‌تر. و چه باید کرد رو اگه کسی میدونه بیاد به دیگران هم بگه.
روز روزگار بر شما خوش. مرسی.